شیرونر چی خیلن سوزاکین خوباکین بیشتر میگه کم کم افیر که برای افیر میکنیم گفتیم صحبت کنیم برادر جان چی خیلن دیگه شیرونر سلامتی همه خوبه اینجا سلام از اسفره و علیکم السلام نبیه و علیکم السلام برادر جان برادر اسفره و علیکم السلام و علیکم السلام برادر و سلام علیکم کلنگری و علیکم السلام برادر شیرونر سوز خوبه سلامتی همه خوبه اینجا همین تلگرام را جوش تا اودالیچ کنیم به گپ چپ سلام ای بلش و علیکم السلام برادر علیکم السلام برادر سوزن خوبه که سلامتی همه خوبه اینجا کور برو همه نشتیگه خوبه خداوند سوز باشین تین باشین علیکم السلام اکای ساندر علیکم السلام و بوی قنسوزی الحمدلله خدا را شکر شما نغزه خوبین کور برو همه خوبه و خیر سلامتی همه چی کپو که باباش تلگرام چی با دالید میکنی نه دالید نکنی چی خیلی کرد تلگرام ما همه ساعت فوجا هسته یاگو مایدا دالید که اگه نیستم و بشه دستگیری کن بریم روسیه کار کنی مرحمت بیاین چی بانه مرحمت بیاین مسکو بیاین چی با بیاین کار در کارتونه سلام علیکم ای قمسنگیر علیکم سلام برادر قمسنگیر و علیکم السلام لایک همونین براتو ای لایک میزنن ای شیروی نره بچه یو نو گفته میزنن املو یوریس افیر دای دروغ نگو یولیست افیر دای اوزی اکای سواندیور افیر دایو او هایتالی گفته استم که برادر تلگرام اودالید نکردم هستای بابای لنگایت شیری سلامت باشه برادر جون زنده باشه چی با تو کل پلا رکلام میکنی ساغره خطا کل قلپل کیا بو ها او کیا او قلپل او قلپل کیا بو ما رکلامش کرده به مرده کوی خوب İngilizce bir bravo okuyun. همیشه Hemen çizdi koymuş. İngilizce bir dinlemem yapıyor. İsmail diyor selam aleyküm. فراد که نمی ایوب بگیم بیویا پیش ما بیویا اوزی بدرین بنایسونش بگو کی پیش بابای لنگاری بیو خاطیش گاب زا بگیم بگینش بیویا پیش ما بگو بیویا برای فراد اسکینن بیویا با همیجارا ای برای بنایسونش بگو کی بیو با همیجارا بگو فراد دورا اولی میگه که کیا من پیش برم اولی میگه که اولی میگه کیا من پیش برم برادران تلگرام در پارت افتم ای برادران وای تلگرام ابدروین
کچالو که خیلی سریوز نیایی که ایلو توبه مرا اکل لezید نکسه از کانسان اکانسو لezید نکسه با فکر من یا که کرده است یا که ویدیو کرده است ما رو سیگاب خود تماشاش هم نمیکنم برادر عزیز کم کم اما خود کیا سامی سو من قهمیتش نمیتونم وای لنگرچ خیلی الحمدلله خدا را شکر شما نغزین خوبه سلامتی ها همه خوبه تنجای برادر جان الحمدلله خدا را شکر نو رفتم در روی یوریست این چی نگه انشالله بخیر هیچ گذاره برادران تلگرام تا پرت افتم بدرین صحبت کنیم تو بکن لبای اوه ایچی چوکده که نه من خیلی دورترم از دایفیر ششتگیم دورم نکیم اوه خواب گاب نیست ببرون چی میکنی شری الله بابای لنگری با پیش سلامت باشی برادر جون سلامت باشی بابوش با پیش زنده باشیم برادرها زنده باشیم برادر سلامت علیکم السلام اکاچ خیلی سلام میشرم شما خوبین کار برو چه خیلی که جناب مت اینجا اسوسن الحمدلله خدا را شکر همه شما نازه خوبین شکرونه الله میشه اسوس دعا سود باشی همین ویدیو اختا که تماشا میکنیم کیفش میکنیم که اما همه وقت با پیش زنده باشی برادر جان سلامت باشی که سلامت مایلش که خدوانی گابون خوب اکا استوگی داری ها وامین ادین سوز که رایون دا الکتریکی میکنیم اینجا بهترین الو برکت تا برادر زنده باشی مایلش که خدوانی خوب گابون اکا گاب نه زنده باشی خوب اکا خوب زنده باشی برادر جان بابا لنگری ساز خوبی نومرای اونا بلوگرا ته کدام بلوگرا برادر جان و علیکم السلام الحمدلله برادر خود خوبی تنجی کدام بلوگرا برادر سلام علیکم بابا چی پرابلم حل شد و الحمدلله خدا را شکر برادر شکرانه خدا پندرم الحمدلله برادر ساز خوبه سلامتی خوبه آتیجا الحمدلله اکا شما خوبه کار برا و خوبه تنجای به سلامت باشی بابوش مهرابی اوه ساز خوب مهراب چی خیلی شد برادر درک شایفتی نه آجی همو جا بچه ها تون پرتوفته سن همی فیرم خدمان هستا بابوش ببین شاید ای فیرم برادرم ببین وضعیتش بد باشه ببین و برادرم ببین انشالله به امر خدا آجی اینا چیز برادرای کرده جا بسیار علنگری هستن انشالله دستگیریش میکنیم یاردمش میکنیم همه کسا ببین زن زدیم چیش بوده ای بالسا مرگش بودگی هم کی جان اینجا مرگ بودگیش هم مرگ برای چی برای همو جات چیو شفر میکنن همو مرگ گرفته مرگش بودگی هم ای بالسا وای اوجه گذشته شید اوجه گذشته شد یا 5-6 ساعت برات چیش کرد اپراس از گذشت اوجه گذشته شد هم مرگ داد بخدا اوه برای اپراس از همو چیش هست مثلا کلی همو کلابی سرش مثلا کلی سجو کپیدگی فهمیدم درگاه گفت بسر ابدان که دادی هو بیچاره ما دینا گفت ابدانم هوا گفت ابدانم سبحان الله خدا رحمت مغفرتش کنه اکی نصیب تقدیر یکم ایتاج با کلا قلده برات همو بیچاره رفت گذشته بسرا دیدم اتجاه مالش بابوش بگو زنگ بزنن چیزی که در کار باشه ایشونو به مال هم رسیدم گام پرابلم نتا نیست همو من چیزی همین نزدیکی دایم مال گام نتا هم مترو دوبروفکا ده همو جای انشالله با هم الله میام یا پرابلم نیست درک خوب کمی گاب ہوئے نیست برات اگر یاگو خدمت شید ہوئید میگم خوب گاب نیست مایلش خوب مال بابوش پانود با خدو
خدا نگهبان. خداحافظ، خدا نگهبانت باشه. خب مایلی ما ابو گفتم برادرای شوبیکه هستن همینجا. برادرای شوبیکه یگان کس هست. برادرای شوبیکه این زنگم زدن. یک برادر خودمون برادرو ای طوری ای سرویکه دا کار میکنه. بیچاره اومد با کلا زده. اومد با کلا زد. گفت اکا گفت مقصد گفت مبلغ کمتر. ای گفت همورا گفت برای جراحی کردنش. گفت جراحیش کردن در کار. گفتم گپ نیست. ای گفتم چیکی شلو با هم رخدل بوی وریم اهوی بگو میام. بیچاره چند فرزندی داشته. چند فرزندی داشته. بیچاره همون اومده نه جراحیش کردن گذشته شده. سبحان الله. اما چی کنکی گذشته شده. نه ای شوبیکه های. نامش خالد. او برادر اونا میشناسن مرا اونا مرا ناز میشناسن. برادرها پروست ما سببه که بسیار مقصد ما مسکادا بسیار استودگیم. اونا اتاق مکتب همونجا را خوندگیم تمام کردگیم. تا ممکن ببینیم شون بشناسیم شونه. خدا رحمتش کنه بیچاره. این مامنتون هم خیلی عده برادر عزیز. شوبیکه چوده های. شوبیکه طرف وسه ده. در وسه پچینیون وسه های. بیچاره. انگاری چی به واتساپ دا جواب کدوم واتساپ برادر واتساپ ما جواب میتونم نمیدونم کدوم واتساپ دا نویسندگی نه که بسیار می نویسونن موقع. سلامت باشه مردار. شوبیکه همسایه نواباد. شوبیکه همسایه نواباد. نواباد 25 رفته گوت خطی ها. لبای علیکم سلام اپا. اکجان باش ایدین توی روز چند بزنگ زدم. آخه گفتم اپا جان که چیکار کردن در کار دیگه هیچیم نگفتی. گفتم که اکجان همین میشناسیم که ده فزنگ میزم. نه که ما یورا اکجا میشناسم اپا ما اینو را ما اکجا میشناسم اپا اینو کیان. نه اکجان من برایش بخشش اکم شما یا چی نخواهم مکم خودم اینو رو کنم. شهرم گذشتگی دو فرزند رو مکم. اپا ما هود در پراموی ایفیره ما ای آدم نمیشناسیم یگو خوریگانی که یگو چکه. ای آدم که پلی ما رو گرفتگی یک کسی نیم شهری من کسلی ما بوده که این ولی دارم پاس دو میشم درسته که پلی ما رو آدم گیری پلی یک کسی پلی دو کسی گیری خرید کرده نمیتا بازنگ سنزی میگه بیوا های زیاد سست بیوا انا که اکجان ما نیداون تاجیکستان رفتم دکمیم داشتم آمدم رفتم اکجان ایره در همون رفته که بچه کوی بشه ما اکجان رفتم که همسیمون که گیبید کربه کنده که گیبید رو بگفت که این حرام گفت همه گفته گشته بابوش تقدر نگاه که اپا انا ما اپا فهمیدم خطا ما خطا زنگ میزنم اپا قطعی خودت گاب میزنیم این حرامه بعد میبروریم که مردم بشناسش بدونش. خوب اپا هر ووناکی گهی انا گولا که اینوالیدی ترا بخرای تاری کسوفاتو بسیار اپا ما انا نو فهمیدم اپا جون خودت ایکوی بشی؟ نه اکر ما خودم اینورا کنم. خودت اینورا. خرسم چی رفتم کوی بهش رفتم که همسایه ما کربگی امنیت کرد. چند سوم تگرفتگی ای؟ اکا اولی که مرا هفتاد هزاری مرا گیب اکا نداد. همه که با آبزن میزنم ایلی باید تلیفون میگم پول مبتی میگرده میگه بیوا های گسیبات سستم اکا هم این مرا گیب. خیلی ولی بیوا اگر که ولی ما هیچیش نمیگم امی ولی بیواد میگه بیوا بعد زنش میشوه پروانه که ولی ما زنگ میزنم پس ای افیر. اکجان ما این زابس کدوم هم باشه گفتم زابس کدوم بودیم در تاجیکستان در کلیبی دو باشه بودیم این ماشینی که باید بیایم این سیم مودم این ترام خیلی کلیسه گفتم تقدر نه خیلی میکنی اپا نگاه که موزه
پس ای چی میکنم خودت زنگ میزنم خدا خواهد میبینیم چوراشا. خب اپا جان با اکا جان من میرم بچه هم میاد باید خیلی زنگ بودم برام میدینم تو مکانی کسته برام گفتی انیمی اتام گفت برام گفت این شجر رو حرام رو شرمنده کن دیگه نمیگنی کن تمام میرم من میبرورمش پروانه نمروش نداری اکل عروض که من میگم اومدم اکل تاجیکستان 4 سال رفتم یه خونه گشته بوده که ولی دیدم اومدم اکل اومدم پگاه هفت میشه اکل نمروش نداری اپا نمروش اکل نمیروش دارم در امنیت دادم عروض که ایدر کلیبه دادم شاکی که شوش کشت توچ نه همیای از من برادرو در شومتون توچ نه همیای توچ عبدالله شهابدین بازار بچین من پاسپورت تاجیکی شاکه کن غلط داده در کرماتشان ما گرفتم بوده رفتم در کلیبه بیا اپا ما فهمیدم اختار نگاه که اپا از ما در افیرم خدا کند پس افیر ما زنگ میزنم گاب میزنیم بعد ما در اکیرم میوم خوب اپا خب اکا جان گفت انشالله با اورای خدا بیوه شما نیستین زنشا بیوه میکنیم پروانه که انشالله با اورای خدا اکا این سوشیده بوده تاجیکستان نرفته بوده خیلی که ماشینک دیگه ماشینک مردم ها که بیوه که فن کنه بخره بگرده دیگه که خیلی گمون خیلی میشوه دیگه پروای دنیا داره که یکی میویم اپا انشالله درکشا میویم خوب اپا جان بله اپا خوب اپا جان خدا نگاه بوند باشه خوب حتما انشالله ما زنگ بزنم چوکاری برادر سوز خوبه اکا جان سلام علیکم سوزی چنجی سلامتی علیکم خوبان سلام کارو خوبان رحمت برادر خودت خوبه تنجی کار زندگی برام چی خوبه کنم تنجی سلامتی خوب کارو خوب الحمدلله خدا را شکر شما خوبین تنجی کار خوبه الحمدلله این جورت هم میگم با کنیو برواردی استایکو کی جورای اسمگلا چی کینو کنیو برادسته کنیو قسم یک قسم دو اکی خیلی برادر جان نگاه کده چی بگم برادر جان همه مردکی همه شما من همه مردکی را کردم دیگر اکا مردکی را سر با یک ویزیفی خوبی دیگرش دادم که این مردکی بیا یک به یک بزنیم دیگه چیش بگم برادر جان توکلش به خدای تو دیگه من ندارم عددی که دیگه روسیگه برادر ما ایفیر برو و ایجکنو ما برادر چیزو خطید روسیگه پاگم این کاری من نیست برادر من همه تمام از بابا تو اول تو افیره گفتم که این کاری من نیست کاری من نیست کاری من همه اگه خدمتم بگین خدمت کنم که رحمتم بگین این چیزو قطعی من سلامت برادر باش بریم من نمیپورم صرف کنم باور کنین ده آبا برام خب شلو خدا خواهد از این چیزو یکم فایدهش نیست قسم دیمش کنه و قسم سیمش کنه و قسم چهارمش کنه و همون کرده انش میگیره همون تخطی قسم با خرنج قسمش کنه بگیره بره و خیلی همون تخطی گفت دیگه به خیلی که خوندن بگیره و بخرونه بگرده هوا بهتری میشه این هم خیلی الو ای باباش تو در برای لبن کار موفقیت خوب شیری الو برکت تا زنده باشی گب نیست برای برادر کار جون موفق خب برای کار گب نیست لبن خب برادر موفقیت جون مالی گب نیست سلامت باشی خب گپ نیست برادرها در تلگرام بدروین تلگرام در شیروی نر ای بچه چه بچه هم لایکوتون بزنین 700 نفرین 500 تا بزنین که کیف کنید دم بگیریم موخی لنگر یک ادم قرض داره خیلی بگیریمش ای خدای هزاران بار شکرانت پروردگار مهربان این همه خیل برادر جونو این همه خیل لبای اپا
آخه اپا ما گفتون ما اوج اپا در افیرم نمیدونم چیکار کنم میفهمونم تون گوش کنین بعد میای خلاصات میای که اوج کار میشه آخه نه آخه اگم چیز نداره آخه نوشگری همی یوشی ما با خودت بشم آخه اپا جان گوش که مرا این هم جواز ماکینه چی خیلی بگومد برای آخه گفته زنگ ما اون مومنتی خیلی بود که کم نیم چی میشید میبرومیم سراز کار تا بود میکردم من برای خاطر گفتم اپا فهمیدی که ما چی میکنیم ایشالله میبینیمش بعد خب اپا آخه نمیشه وای جماعت را چی میکنی اونا چرا تلگرام هم میدروید هر با تونی بدرو اوخی اینا با میگوی چی خیلی اوخی من مجبورم 2 ساعت خطا بفهمونم اپا برای قامت را همی بگه مرا زنگ زدی گفتم که اپا جون این همی خیل تو مرا گفتی که نیا خود با میگوی که هوا اوخی سبحان الله سر مگران کردی با خدا خیم کارت هم تمام میبینم حل میکنم همی کارت هم حل میکنم اوزی اوخی نمیشه و گفته استم اپا اوزی من چی خیل ترا برور بود این های تلگرام ها بدرو مایلی اوخی نگفته استمت که اپا مرحمت بدرو برای همون قدر گفتمت که اپا اینمی خیل کندر کن گفتی که نیا پای نازی خیل میگوی مال اپا افیر دایم برادر بعد زنگ میزنم میگومد خب اپا چه خیلی برادر ساز خوبه سلامتی خوبه بابا تنجی الحمدلله رحمت شما ساز خوبه کرا خوب تنج بابا سلامتیتون هست بابا الحمدلله خدا لنگری را شکر برادر نیست جان یک خواهرم و فرزندشون که در شهر یکاترینبورگ دیده بده نوارشون هم به فکرم در شهر رویم کردی راستی که من سبشه ساز آه دادم من همون چی نکردم فرزند همون آدم برادر جان اشکمش دم میکند همه گفتم به فکرم کسلش سریوز نه همه تبابتش تا خیلی رو 60,000 پول جمع کردگیم جورا چند سومش گفت اگه که نمیدونم همین روز باید بالینسه میرفتن همه گفتم که خدا خواهد انشالله یک تا نوار برای کانال تونه کنیم خد نمراتون دادم نمیتوند سی از برآمدن که شما وای انیخ واتساپ کنه برادر جون بعد انیخ کنه برادر بعد نه همین روز باید بالینسه روان باید تماش انیخ کنم انیخ کنن ها انیخ کنن بعد ایشاله اگه خب بابا حضور خلاص آمد به پیش خب خود اکا گاب نیست سلامت باش گاب نیست اکا ها انیخ کنه اکا ایشاله میبینیم خب گرم نیست باشم در رحمت خب برادر جون کی صغیرت تا همین بچه خوب بدی و حوزیرو هم کم کم خیلی لیوی پراوی میره چه خیلی شیده اتاک صغیره نقص بدی بچه ها که خوب بدی خیلی بچه ماشاءالله بدی میدرومادی سخانه خوب می نویسوندی دورم شخ شمادی برادر و علیکم السلام او الحمدلله اما تنجی و منی الحمدلله برای جا خدمت خوب گابزا برادر همین بس بدگی سوخی لنگری یک ادم بس بدگی خورکش حسنکش نو نویگری خیلی سوزی شیری نری فرخور دوست شیری نری فرخور ای دیدم برادر این شیری نری فرخور ای کم کم مرا 30 میکنه سازم باباش سلامتی خوبه بشود تو خوبی سلامتی خوب تنج خدا را شکر خدا را شکر خورو چی خیلی نما خوب تنج الو خدا علیکم الحمدلله سلام باباش تو رحمت چیکار داری برادر خدا را شکر میکنم باباش هم یک همین کانال ما را یک تلگرام ویدیو دا که تلگرام آکا تلگرام الحمدلله برادر جان نگو هم الحمدلله کانال ما را گاب یک نیست رکلام وقتی خوب آکا گاب نیست زنده باشی خوب
ها همین کانال مرا رکلام اکتیو بخیزا یعنی های نمی تام رنگ سیف شریف ببرو ویدیوم کردم میگی میخیزه نساتت ویدیو کنه اون گم سیف شریف ببرو ویدیوم کردم میگی کانالت نخیزه نمیشوه نه باباش شری نری دا شری نری گپ نیست خدمتی در خلق رسونده میرسونی گپ ندارم با خودم گپ مدام نیست زنده باشی کو گپ زا کو چی گپ برادر لایکاتون بزنین شیروی نر اما چه بزنین همین لایک باباش پایتون بزنین کانال کام بکفونین بخدا ای گپ زا گجومه برو یوخی نسیم اوجو گپ زا گجومه برو یوخی امی جایم و خیلی گفتم غلط نتاو گفته یا بدرم یا چهره تمام میدم تمام گپ نیست زنده باشی امی اگرش ما بکرسی ای بابا جان تکریوم میگم یا بکرسی یا برمدان ویدیو کو بیلیتمدا نه ای خونه بگیرنم نه هیچ نفهمیدم چیکار کردی نسیم جان میگم یا بکرسی یا ویدیو چکمی کانال ما بخیزه که نسبت ویدیو میکنه همون نسبتم تیموی بد که میخیزن اونم ایوبا نگه که هر روز ویدیو کرده سه اونم تری ویدیو که چیکار میکنم نه ما اون دیوونه اما سرم بسر دیوونه میمونه نسیم بچه های زوره برادران نسیم اما اوه ای کیم کدو سلو میشناسمش الو دارم رو جونش برکت تا با خدا بچه های خوبه دستگیریش کنین بدروین کانالش پیش ببرین تدپیسات ساش کنین لایکش مونین سخنه خوبش بنویسونین یگم سومکش پرت این برادروی که دستون میرسه این برادر نه معیب است این برادر معیب میدونیم برادر جونو با خدا قسم ایراد دستگیری کردم ایراد دستگیری کردن که میدونی چی قدر ثواب میگیری ایراد شما خودتون میدونین میبینینش که چکل راه میگرده همش خودتون میدونین برای اون قدر برادر دستگیری کنین خود عکستون بگینش از پیش خودتون بگینش که نسیم جان کارتا تا پارتو امی 1000 روبل 2000 روبل هیچ کسا نکشتای پارتو اینش یا جوردانش که دستگیریش که بردار نسیم خواب که گفتنت خواب که نسیم نه برادرو مرده گورده ای برادر بخدا قسم معیب است شما میدونین ایرا این کدام برادروی که فرخور برادروی بینی تولکا برادروی فرخور این برادر همت میدونین همین بسیاریات میشناسین میدونینش که همین کروی همین چی ده های مقصد دستگیریش کنیم برادرو ایشالا که ثواب میگیرین این یگم جای چیش نیست بخدا برادرو گم نیست اما رویخط 120,000 دای برادر برای گرانیچه بیو داکیومنت که هم از ساعت فوز هم برادر رو رفتن و من رجیستراسیون کدا گشته است اهمیت نه تی رویخط دای رویخط هم گراجدانی است تمام نمودش است برای گرانیچه بیو جورا داکیومنت اساس که بگرد برای اون برادر عزیز برادر دستگیری کنین برادر خیلی نمونین توقعش نمونین گم نیست بابا جون 88 خندیده سه برادرها لایکاتون بزنین برای نسیم بزنین لایکاتون اینجا اکای نسیم درو مگیای لایک ها بزنه راست میگه او اکای نسیم اینجا مگیای اما کسا خوش اومده نه او اینجا اکای نسیم مگیای اکای نسیم مهمونی ما شده امروز همین نخواد دامی 180 لایک قدر داشته باشه اک 500 تشکنه که اکای نسیم کیف کنه بزنه لایک ها را بزنه برادرها اما کسا با هم ویدیو شما با هم قدر پرموشم با انشالله پیشرویش اکای همین نسیم جون تو بیکاری نفهمیدم اتا تو بیکاری میگم بکرم همه برادرها قد 5 منوت گپ زد که من شما بخونم بعد با ما مدرو گپ میزنیم خب
مایل او گپ زنی کی برادرای ما اگر گپ نزنی میبرن میرون نمیفروشون همین گپ زن کیف میکنن یو چی بابا چی گپ خب خشو چخ کردم بگی مایل برادرها هم قسم ادرای لایک همه زنه برادرها دستگیری میکنین کانال ما دام بدرون دستگیری کنین پادپیسا سکنین لایک بزنین انشالله پیشرایش تنیم و کانال ما ناویگری ها ناویگری بزنه هم 199 نفر لایک جفیدگی ها 200 نفر 800 چند نفرین 200 نونا لایک ها بزنین لایک ها چه ده چه سالم گم زنده باشین بردارو وقتی بابای لنگای شهری نرکی مسکو دابدم راست میگه بسیار پدشک زور کرد باور که نه خونه خودش میبوده که مثال لبای جا میبوده مثال گشنه نمیموندم همونجا نه گشنه میموندم نه مثال لیچ میموندم نه هیچ نه مثال مثلا هم باباش نگاه میکرد گم نیست چندین سال میشناسیمش مثال خدا برکت شده در خدمت خلق لبای زبرده میکنم پدشکه میکنم سلام و علیکم بسلام سلام در زنده باشین بردارم بدرون بود در کانال ما پادپیسا سکنید 700 نفریم 755 نفریم 200 دونه لایک 218 نفر لایک بدرون بزنید بخاطر ما بردارا بدرون گو جوش نیست کم شنوز بابا نماز شما خونه انشالله با میگردم یا نه شما دیگه جا کنید چه سفری میچینی موسیقی چینی چشید نسیم بخش کم نیست که زنده باشید نسیم بخش زنده باشین بالبال بدرون در کانال ما بزنید پادپیسا سکنید لایک بزنید کانال باباش هم پیشروی کرده انشالله از اینجا گرم نیست از اینجا گرم نیست همه کشه خوش آمده همه کسایی باز باباش هم میدونه انشالله ما یا سرچه سرش بزنم و باز یک دقیقه همه کسا خوش آمده خودم چه ساز خوب یا پراموی فیل به بابای لنگایی داریم اینمه وعده دفتاجدین این اوهیای فرخورد همه ده کجا باشین در امان خدا باشین کانال بابای این شاگرد کم نیست استاد رحمت و پیش گم نیست زنده باشین همه کسا خوش آمده این بردار ایش انگلیسی نو نایگری بابا چقدر بردار هم کرسیدو پانسد چند نفره باباش هایوردن دستگیری کنیم باباش اکای لایک هم نسیم گوی چو بزنیم کدی
نام کانال چیه؟ هیچ نام کانال برادر ناو ناویگاریو. ناو ناویگاری بله. نصیب چیکار است؟ با چی کارو مشغولی؟ اکا هیچ نیم به کار بگو میشوه که اینجا بخدا به کار داشته استم. خیلی شلو میشوه همش نسته. نسیم بای همش میشوه زیغ نشه. خدا گفته گشتیم اینجا مایدا. بهترین است. همین خدا میگوی خوش به حالت. انشالله که دست باشه همش خوب میشوه. اینجا تایپون در موشینجای متاسکجا گفتم یا که خرید داده بودم خدا برکتش با همون گاشه زنگای پیاده دیدم که در چند بار نگالتیدم بعد زنده باشیم برادر زنده باشیم. دیدم که تست نگالتیدم. خیلی میشوه. نسیم انشالله همش خوب میشه. نسیم انشالله یه ویدیو میکنم. بود که یک انشالله یه ویدیو میکنم. یک ویدیو ساز میکنم. خدا خواهد یاد دستگیری کنم. شیرونر چی گفتین میشوه یا کانالش یا ریکلام کنم؟ نیکی یک 100,000 میتی بعد چو کده که؟ بگوی از 100,000 میتی بعد بچه باباش 100,000 میو میتونی من باوری دارم شما نمیگیرید من باوری دارم. نسیم شیری نریت گب نیست. نسیم نسیم دستگیری میکنیم. چی گفتیم برادرو؟ برادرو روزیه برادرو روزیه شما روزیه امیر ما یا رکلام خیلی گراندیوز نی رکلامش کنم. ای بخدا گفت ندارم. اوکی هی یاد دخترا کمه گیری میمونم کو یاد دخترا کمه گیری میمونم. نسیم صورتی ترا میمونم میگم که نسیم دازینو قفیدم. ما اینترس اما اینترس کنم فهمیدی؟ نداره که دادرون من کانال نسیم رکلام دارم. کار که هم دستاندار اما دور میکنم. نه خیلی نگاه کن. امی تا یک تا کانکریت نشه کنم خیلی بگم نسیم دازینو قفیدم. همه میدام میگو بچه تا امی فرخور همش میدرند اونجا میگو این چیگاه باشه بچه اتاش هفت دارید این نسیمی خیلی کرده میدره که داوجه من گفته استم که با امین نسیم دا پدپیسات سکنین خیلی گوش که نسیم چون خیب هم توش خیب نفهمیدم میگم که چور خیب هم توش خیب بله برم تاری بکنیم یا خیپی زور میکنیم. برادرها چی گفتن؟ اینجا همه اوکی کارستم یا وقت یاد دارن گو بلوگرها گو همه یک کنین گفت کو باش بخدا کو اونجا قریبانم که اوخی نیزشت اولی سوم نو گرفته خیلی ایش زنگ میگه بچه تایمو سوم ما این همی مروجیت ما با شخصانی که ترا میبرن کارت میفرمونن میبرن ویدیوت میکنن ویدیوشون میکنی میپرتایشون نمی مروجیت ما در نمو خواهش از شما میکنم خواهش از هر یک تای شما میکنم خود برادر باشین خود خواهر باشین حق نسیمه بتین که والله قسم کو اجازه داره نسیم خودش نیازمنده نسیم خودش یک احتیاجمنده نسیم باید شما روزی کنین نسیم وقتی که میآید ویدیوتون میکنه نسیم خودش اینوالید اگر اینوالید نمیبود من میگفتم که اینوالید نیست نسیم خودش بچه اینوالیده نسیم خودش دستنیگره وقتی که میبرین نسیم وقتی که میبرینش نسیم ویدیوتون میکنه خواهش میکنن چند سومی که جس میکنن حداقل بر روزگار زندگی همین برادر بتین شما اینا مقصد ما دارم ما شرایطم خوب است الحمدلله من نمیگیرم من برای خودم اجازت نمیتم میگم که ما در کار نیستای نه که خواهش میکنم مسئله نسیم در سریوز نباشه نسیم بتین
نسیم سومش بتین نسیم برده کارش فرمونده نسیم سوم مرک و مایلی نتین مده در کار نیستای نه که التماس نسیم سومش بتین نسیم خودش احتیاجمندای نسیم خودش اینوالیدای مریضای وای پاش اورا نگاه کنین بیچاره را رکلامش میکنیم برادرو چی بانیم حاجی خوش اومدی برادر جون ما ایشالله با هم رخدو نسیم یک رکلامای خوب میکنیم برادرو انشالله با هم رخدو نه که خواهیش از شما میکنیم این همی کامت چی فکر داری در مسئله این همی نسیم برادر اینا اینا مرده گوری ببروین اینا فکراتون رو گفت زنین در تلگرام های من نسیم هم میبرورم اینجا اینا من نسیم همیجا میبرورم نسیم ببرو تا اینجا دوای اینا ببروین فکراتون رو برای همین نسیم بگین من یکم فکر خطا گفته استم برادرو اینا ببروین برادر جونو نیاز من تلگرام هم پایوند میمونم برادرو موندمش رکا موندمش اینا ما از تلگرام پایوند زکریپید میکنیم برادرو ببرین نه مردک وریده برادر جونون نسیم دودن در کار نسیم خودش بیچاره مریض است نسیم خودش بیچاره سبحان الله خودش یک نیازمند است نسیم علیکم سلام خوار اخیر برآمدی برآمدم اخیر علیکم سلام خوار علیکم السلام ساز خوبه شکرانه الله ساز شما ساز نکه جان خوبه الحمدلله خدا را شکر میشه رحمت الحمدلله خدا را شکر خداوند ساز باشه همه سلامت باشه خواهر سلامت باشه برادر عزیز خواهر که دیده سنش خواهر بالای اکرام رو ماده ایماده 3-4 روز شد می نویسونم انا متاسفانه امروز ما در نوارم کرده بود امروز ما را نوار کرده بود گفت که روی ما را مقصد محکم بکن که انا از حسابی خیلی از حسابی یوش بدنش از حسابی چیز بدنش ما با کلا نگرفتم با خاطری که برادر عزیز شما مرا پراوی نبفهمید چقدر بالای ما تهمت اومیستای چقدر گپ چپ مرا کردستان با همون خاطر ما خواهر گفتم که خواهر جان خود دیده استای که چقدر گپ چپ میکشتن باز ما روی ترا همیجا میگیرم محکم کردن دا میکنم بود پگا گپ چپ لیش زیوتی میکنم مقصد که خواهر نخدش یک برو از همیجا برآمد خواهر خودت گپ زن مقصد بگو برادر را همشا بفهمون که تو کی بفهماند از کجا هستی همشا نقل که خواهر تو شوهرت میدونه که همیجا برآمده استای ها میدونم من پرسیدم گپ زدم قطیش چی کردم گفتم من خیلی مجبور شدم و هم گفت که خیلی مقصد که چی برو گپ زن دیگه چیکار میکنی مجبوریم من میفهمم خواهر جان گپ زن خواهر جان برادرها حاضر خطا بفهمن انشالله با هم رخدا کار خودت هیچ کار خودت بود میشود حاضر گپ زن که برادرها بفهمن برادرایی که هستن در اینجا میگه که چیکار کردن و باش لبای حاجی جان یکم برشید مسکو آمدگی مقصد شوهر دیپورت کردن خودم در حاضر یک گرج زندگی دارم در خنکی نه چی اتپلین داره کار نمیکنه و پشیتا یا ارس ورده جو کدگی ما همیجا یا خونه خنک داریم شوهرم در اسپیس پریو محکمه یا هفته شید مقصد برادرها خواهش میکنم که دستگیری کنن تا هم تاجیکستان بلیت بگیرم قطعی شوهرم برم مقصد 2 فرزند دارم در تاجیکستان پات قطع غرغره ده خوار خوش رو گبزه که همه برادرها بفهماند خوش رو گبزه بفهموشن آوازت یک چسبید آوازت گم شد
چسبیده است. برادر عزیز این خواهر چسبیده است. نگاه کنیم برادر عزیز، همین خواهر شوهرش قپیدگی دست پیش پریو محکم کردن. واسه چه خیلی که خودش گفته است در می که جای زندگی میکرد است، در جای زندگی کرده است. میگه شرایطی ندارم که شب ما خونه برم. در اوج شوشا گفتن 35,000 بته مقصد روید میکنه میره. انا خواهر مجبور مونده که بالای اکرام رو اومده. ما در بر اومد برادر عزیز که مقصد گفت رو ما محکم کن. ما گفتم نمیتونم به خاطری که باید گفت تهمتم نکنن. به همون خاطر برادر جونم مقصد ما که جانش گفتم که مقصد هم شما گفتین مقصد بسیار نسبت ما میگن که چیکار دستین. نه ما همه کم در چیکادم خواهر جون ما به خاطری که الان شویده ما اوج شلپر شدم ای تهمتا. هر روزه تهمتم کردستن. چیزایی را خبر ندارم تهمتم کردن. ما به همون خاطر خیست میگفتم که مقصد خواهر جان تو به همین خیرکن که تو به ما در گپ چپ نشوه. یک تهمتی که بالای من میکنن خواهر به شرم و به حیاها ما 2-3 ویدیو میکنم پراتیشون میزنم میگیرم میارم میگم اینمی کار نمیای با از ایش برو آمدن که با تهمت دیگریش هم میکنن. برای به خاطر که اونا از خدا نمیترسن، اونا از خدا شرم نمیکنن خواهر. اونا خدا را حتی نمیشناسن. وقتی که خدا را که بشناسی یک کس تهمت نمیکنی. راسته که جان شما مقصد راست میگه. ما که زنای تاجیک همیجا آمدیم مقصد همیخی غریبی دمی اول داشتیم مجبور شدیم که روی اکرام خمونه ببروریم. برادرها چی میگن؟ همین خواهر خود دگان کارتا داری؟ ها اکا جان کارتا دارم. نمیجا چند روشید نه خوردنی دارم نه خنه در تگی پامیا ادیالا کرد در یک رای زندگی همون جا تایشوم ته خواهر ببینن همینو. همون جا تایشوم ته ایشوم ته همون خیلی که مرا ویدیو کردی روی کردی که ایشوشوم ته خواهر مایل اکا جان اینا اکا جان اینا جای خوب خواهر در تلفن تعقیب کردن نمیتونی؟ خواهر در کدام طرفی خودت؟ در طرفی چلیبسه چه ما شهر شمساز نمیدونم یکم باشید آمدگیم نمیدونم شهر موقع ساز اینم جا اینا باور نکنیم بیرونم نشان میتونم که اگر جا اینا جای خوبم اینم جا اینم جا زندگی میکنم اینم خانه که مقصد یکم چی خوردنی هم ندارم. اینجا آفیس چی اینجا؟ اینجا یک گاراژ اینا بیرونم نشان میتونم که جون مقصد اینجا گاراژ اینجا یک گاراژ بیرون مقصد نشان تون میتونم اینا گاراژ در یک گاراژ زندگی میکنم. اینجا گاراژی کیه خواهر؟ اینجا گاراژ نمیدونم که اینمی رس سالن داره اینجا جای سرپسکنی داره همین رس آورده ده همینجا ما بیرون موندگی بودم همینجا آورد گفت همینجا توقعت کده بتونی همین خنکی در چی ده بیا خوره گفت مقصد ما اینجا اتپلینی ما کار نمیکنه گفت هیچ من کار نمیکنه بیا همینجا خوره گفت همینجا در تقف که خوره همینجا یا رس آورده جو کدگی ما. الله برادر عزیز شنود خواهر بگو نمره تا بگو نمره کارتا تا بگو نمره کارتا تا بگو خواهر میتونی که یک میستا پلاژنی پرتوفته میتونی خواهر؟ های اختونده میپرتم اکای جان مرا یک میستا پلاژنی پرتو کما بینو کدام طرف داخل در کدام رسانه چند قدوری پروسا میستا پلاژنی خاطی توچ کا توغری میغلطه و نمره تا بگو خواهر جا ایشالا که برادران نویسونده استن که خواهر بگو کارتاش چکنه بنویسونن +7 910 479 یک مینوت خواهر یک مینوت +7 410 910 910
479 479 0584 05 84 ها با نام کی میبروید؟ به نام خدمه یکا جان نصیبه سه میبره سنگزوده کی میبروید؟ نصیبه سنگزوده tak ای چی کارت های خواهر؟ کارتای تینکوفه کارت زبر نداری ها؟ نه زبیر ندارم اکا جان برادر عزیز خیلی شنویده خطون دیدیم برادر جونو خواهش میکنم سخت میختون بگذارین یک یوردمش کنیم یک دستگیریش کنیم برادر جونو خیلی براوه چکو کنست بعد یا یردم کنن مقصد تو هم پیش کودکم برم همی شوهر ما گرفته بعد چکو از وطن است که جوشی خواهر؟ ای نورکو ای شهر نورک؟ ها اکا جان برادر عزیز خواهشتون میکنم برادرایی که زورتون نمیرسه هیچ بوکی نداره برادرو پروست هم بالای اکران ده دو بور همی خیل بزه انشالله که خودش برادر عزیز لایک میشوه انشالله بهترین است در شما صدقه یک حرکت کنیم برادر جونو یک یوردمش کنیم دستگیریش کنیم برادر جونو برادرو یک حرکت کنیم در شما صدقه یک حرکت کنیم بیاین همی خواهر اکه سبحان الله برو مدهی زیاد همی بلید ما پلی بلید ما توب کنم ما ماوس زن زدستی هم برای پلی بلیدش ما هم دفنات پیدا کمیتم رسیده نمیدونم مقصد ما میرم شوهر ما چی میکنم بلیدش هم میگیریم یا جویا میخیزه میریم 479 نصیبه سه میبرو مبدسه خواهر در حقمون دو که این ما سهم خیمون اگذارونده خواهر از برای الله چیزی که از دستمون بیاید خواهر اکمو پروردگار یک میتین صد بتتونه الله خدا جان مقصد ما زنای غریب هم میورده میکنین دستگیری میکنن برادرای ما مقصد چی میکنن خداوند یک بتان صد امین سلامت باشی برادر عزیز خواهش میکنم برادرایی که نو درومین التماس برادر جانو زورتون نرسه پروست برادر عزیز لایک مونین همین نواری مو پخن شو مرا برادرو ما با خدا برادرو درومم میگم ده چخ کنم خیلی میبرونن مادرن خواهرن زن هستن سبحان الله من نشون گفتن نمیتونم برادر عزیز چکو کنیم دیمروز ما خواهر دستگیری نکنیم نگاه کنیم که برادر عزیز الله برکتش بده مردی عروس گرفته برده جوش کرده پروردگار عمر دراز آباد تشکیل نگاه کنید که مردی عروس برده جوش کرده زنی توجیکی مورا خواهری مورا ما امروز بخیزیم دشمن حقارت کنیم گپ چپ لیش نکنیم خواهر خودمون دستگیری نکنیم برای چند سومک برای 1000 روبلک با خدا قسم عیب است برای ما عیب است که ما امروز خواهر برآمده است او چشمش در پرای روش مرد عروس برده در جای کارخانه جوش کردش حالا برکتش تا هر کسی کورانی نمیکنه ما امروز خب کنیم بشینیم همین تا نگاه کرده بشینیم خواهر خودمون است خواهر خودمون ما والله قسم یگم ذات زمانش نمیشناسم خود بشناسم شما بشناسم شما یوردمش کنم لیکن در حالتی که نمیشناسمش باید که ما چیز نکنیم باید ما دستگیری کنیم باید ما دستگیری یک دیگر باشیم امروز خواهر ما برآمده است سبحان الله الله صبرت بده خواهر ما به خدا نمیدونم چی بگم الله صبرت بده خواهر برادرایی که زور تو نمیرسه هیچ گپی نداره
نه بالای اکران در 2 بار بزن برادر جون ایشالله با امر خدا خودش لایک میشوه. همه برادرای میدونن در همه درون دستگیری میکنن یاردم میکنن. باباش چی گپای تو هر یک بار دیگه بفهمم برادرایی که نو در اومدن بفهمن. اکای می غریبی اومده که مقصد قد نگاه شوهرم کن اومده خواهر بود. جون گوش کن خواهر جون یک بار دیگه زن و از سر نو بگو که کی هستی از کجا هستی که تو اینکه برادرها بفهمند که در همه جا چی مقصد خدی بر اومدین. گپ زخواه اکای جان من شهر نورک میشم مقصد صاحبی 2 فرزندم همین غریبی اومدم قد شوهر ما 1 هفته شد سپیس پریوم در محکمه خودم در جای خنک مقصد در کوچه ماندگی بودم. یه زنکی ارس آمدم همیستم که اکم در کتیفم آمدم گفتم که همی خیلی بیره داشتگی بودم با گفت که چی وقت بیره داشتگی با ارسی ما او قصاص ارسی را نمیفهم با اما گفتم که ما همی خیلی بیره دم با گفت که آورد همی جا را نشان داد نمی ادیالا کرد که اینم جای خواه من اینم جا را همی ادیالا ایشون کرد جای خود همه چیزی که هست ایشون ته خواهر یعنی ادیالا که ای او کمنتش آورده کم داده کم مقصد گفت که همین جا میتونی توقت کده خنک که گفت مقصد ما همین قچی میکنم تا مقصد همین جا توقت کده میتونی گفتم که مایلش همین ایدر درم باشم خنک کم باشم مایله اینجا نه گاز داره نه فیلتر هیچی این همین یا بطانه همین همین روز دادک ما همین ای کابنت جای سرپاس کنی تمام دیگه یکم چی نیسته این همین بار کار میتونی ما یک میستا پلاژنی پرتوی کو در کجا کمتره تو رو تای خدا می پرتم تاکای جان مقصد در واتساپ ما یک میستا پلاژنی پرتو که ما هوز امیرا بینم پرتو هوز خواهر ها ببراو بعد با ایسر بدرو ببین چند سوم گذاشته ببرو با بدرو خوب خواهر های عذاب زن توجیک عذاب مادر توجیک اینا ایدن برادرها با میخیزن گپ میزنن میخیزن دشنام حقارت میکنن میخیزن سنگ میزنن ای سبحان الله باباش چکادی دیگه الحمدلله خدا را شکر برادر تنجی نمی امی خواهر باور کرد ما دا برو ما بدرو سیگا بیجا مرا نوور کرده بود روی کرده بود برادر عزیز من این خواهر گفتم که خواهر گفتم اگر بخواهی گفتم مقصد من میبرورم گفتم نه خواهی گفتم من نمیتونم به خاطری که بسیار گفتم گپ چپ میکنن به همین خاطر دیگه خواهر که خیلی مجبور شد بیچاره خیلی ببینینش برادر عزیز من دیگه الله شاهده که نمیدونم دیگه چی بگم چوکای سلام علیکم استاد برادر حسین چوکای بابا الحمدلله تنج همه خواهر برآمد دمیجا الحمدلله این دقیقی جای دکتر طرفه بخدا نمیدونم میگم من نمیدونم روسی را نمیدونیسته خاچا کدی بومد جفرا اکرام بورمد بگوش نورک ایجو شاید برادر نورک هم داشتگن ایشون شاید نمیتین گفتن پرسن ایجو نورک شاید بخشت بود نگاه که خواهر نگاه که نمی جایی که برد چی ایکو جای صورت گیرک ایکو جای صورت میگیری برشته خیلی یک خطکی خیلی اومگی رنگ دورچه وری میجی خیش جای کامera برومگی جای دکمین برومگی گالریا برومگی اودیتوریا برومگی کانتاکت برومگی در باری کانتاکت میستا پلاژنی نویسوندگی همون میستا پلاژنی را میجی قیوت میدروی میجی خیش میستی کمتر میستی پاک زد سکون پایون میویا بعد چیش میکنی رویش میکنی اترایتش میکنی هوز همون جا بدرو همون خیل بدرو خوهر هوز همون خیل بدرو همین باری نمی جایی که کامera های کو جای گلاساوی های بارش در جای فوتو های باری همون در یکی خیلی چیوری اومگی های فهمیدیش و کلی نفهمیدیش نه نمو خیل تو مخیره خوهران هم خیل تو مخیره
راست مادرش که حاضر ما میبینیم که خود در کدام طرف هستی. بعد ببین چند سال جمع شده ببرو در اینجا حاضر انشالله که میبینیم. حاضر یا تریگر آورده استیم خطی گودک شدن سفراجین تاود ماده پارتو. خب فهمیدی؟ چرا؟ میگم وضعیت تریگر خطی گودک شدن کوچه موندگی اما آورده استین و زمینی آورده استینش. با گوزنگ زنیدیم که اومد. یعنی دوستان عزیز این حالات خفه نشه شما به خاطر که زمستونه بعضی جا حیش میکنن بعضی جا من شوهراشو محکم بعضی محل شوهر ندارن بیکار حیش میکنن. ای بچه بانو خدا قسم دینه برادر زنگم زده رفتم نمیدونه چیکار کنه سمیاش خطیه اویلش خطیه اومگه بیچاره نمیدونه چیکار کنه مردک از بچه از نمیدونه چیکار کنه بچه زن میدونی ای بیچاره چیکار میکنه باشه بانو خدا خیلی که برادرها حیات همین به دست ایده یک از شوستری میشیده یک از شوستری نه به دست ای همین کدامش که شوستری انکو در اودا اوجه چون مقصد سرکارا میروان میدونن چیکار کنن چیکار نکنن برای همون قدر برادرها ما باید این چیزا دا اهمیت ندیم باید ما بفهمیم که برادر عزیز این مومنتو را باید ما درک کنیم در خدمون بچه یک جا سرت میکنن من توبه کم در می یک جو کار میکردم می اومدم اول پیش ده می اومدم ظلم میکردن و سخت میگرفتن میگفتن سرت میکنه میگفتن که سرم کنن کجا میرفته باشم رومیش باید بیرون برو باید صاف رو افتاده نشین انمی مومنتو را ببینن بفهمین که برادرها بسته که انمی که مومنتو میشیده است در حیات یا زنک خطی گودک هم بیرون بگی بیارش نازی یورم رسیدن کارتاش تینکوفای برادر جون ها اینمی کارتاش 910 479 05 84 کارتاش تینکوفای ها چوکات خوهر کاکا جان نیومده چون نرفته ما رو نه نیومده بگو اگه جوی نو رکی آجی میدره نه خیلی جا بچه شنیده سن آجی میدره آجی من بدره یک سلام بابا لنگره چخیر بدرم ایفیر تونده سراجدین برادر ایفیری ما در تلگرام درواردگیشون بدریم برادرو خواهش میکنم برادرایی که ناو درآمدن التماس همه بالا را دل بر بزنیم برادر جانو لایک میشه و پهن میشه و زم مادر خودش میدره با همش میگه که از کجای نورک است همش میگه برادر جانو شما پروس هم بالا اکران یک برده بر بزنیم برادر جانو در دستتون صدقه برادران الحمدلله رحیم سوز الحمدلله اما خوب برادر سلام علیکم السلام و رحمت الله اما روز دم خواهد چی موده نمیدونم چیکار کردگی همون بیرون گرفتن و آوردن شوزی مادر پول رس بود چون تاکسی گفتم گرفته و آورده است یعنی شوز مترو نمیدونم چیکار کرد چی سرای بسیار ای جون میری چون دورو فرو هست اما این افیر برای رکلام و دورو فرو نیست برادر جون عزیز همین کاری هم مادر رو ببینیم بشتن لبای همزیشین مانتاج دهن بیرنه تا این هم اینجا پاس بگیر هم دوی اگون دارین ماشین نیسته ببین
تو همون پروست همه در روی که همه خیلی هم مستپلاژنی تا روی کن همون که رویش که کو الو الحمدلله خدا را شکر ساز خوبه نه برات برادر هر چی نگه اخیلش نمیفهمم اصلی فعلا کی؟ مستپلاژین و یک گپ خبر ایجا میدونن حتی اکای وجود ندین سو و مستب دید نمیدونم موجود اگر تو تبینیم خیلی بشناسمت طلب شو سلامت باشه برادر مخ شنوندم میخوره سر باز میویم در اکشن اینه و جور اهمیت نتی برادر نموجود بیدو کمیتر چوت براتم نه نموجود بید نه و جور اهمیت نتی برادر نه او جاو پرای و خیلی اخمقش اخمق شای نمیدونم ای نمرس که جوشید مالش خوب برات من نامش گرفتی وار یوکی آپا روی که شما یوکی ببرو در ایجا بفهمون برادرها را که چی گپ است چی گپ نیست یوکی ایجا ببرو امورا چی هم خیلی بگی رویش که تمام گودک تایجمون بگذار اپا گودک تایجمون ایسا بگذار السلام گودک تایجمون ایسا بگذار چل براد نره استاپلاجه روی که استای نشیده استای بیا خب بگو امی اخم از کار باشه اگه تاکسی بشینه راست بیای ها این یک خطی اپا میسته همینجا بیا کجون بگذاریم زیر اکا زیر اکا بیا پاجون گذاریم محل خیر برا تشکی مایی را دوب کنم کوب بابا خب با میدرم با اتر اکا یک قبول خب کنیم من زن کنیم خب من نه برادرها نگاه کنین مستاپلاژن پارتوفته استای نی خلشیده استای میگن نیومده استای ندیدن پافتورید میگه کوب پافتورید نگاه کنین دیدن برادر عزیزی نه همه چیخ چاینه خودی میداره یا خیر با بابا حکمت سلام علیکم برادر افیر دایم ایشالا چی میکنم برادر جونو لایکوتون افزانین الو برکتتون تا شیروی نر گبنه زنده باشین تاک سکرین شات نه پارت میشوه ها سکرین شات نه پارت میشوه حاضر کو ما خواستیم گیره یک برادر این برادر خواستیم چکنه که خیر خواهر برو من انشالله بخیر های خواهر چی به نمیشوه نفهمیدم نمیدونم جان چند باشید اینا با اسکرینشات کردم پرتافتم تو نه بسیار نشسته چند سوم گذشت 12,000 12,000 خب نگاه که خواهر از چی را از کجا شد نورک از کجا شد ای غفل آباد
ای کجا؟ ای غفل‌آباد. ای چال از اخلوباد اینجا گفته استن که ایوون میشوی کجا میشوی؟ نه ایوان نیستم. اینجا نویسنده استن که ایوون میشود. کی میگه اینجا ایوان نیست؟ با اینجا نویسنده استن که میگن از یوون میشوه من نمیدونم. خیلی شده مونانکا دیم. ای چی را از کجاش؟ ای نورک از کجاش خواهر؟ پیش ترما. کجا خواهر؟ ای پیش ترما چالچا. چالچا بگو از پیش ترما هستم خیلی. برادرها کو هست همی یگو کس هست همی خواهر هست یگو کس میشناسش برادرای نورک. نه جا نویسنده استن که ای از یوون میشود. گفتم خیلی یوون میشناسینش هست یگو مرد بچه ای که هم خواهر بشناسه بشناسین شب بچه نشینه پویانده ببرین بگو هم خواهر جمع گیتنیم رای کنیم برا و مردک خوب هم مینویسین هوا ببره بگوی برادر من میشناسمش پرستا در پویا نویسنده استن که مشنی که من نمیفورم پگه گپ چاپ شوه این مردم ما هم خیلی هم اوتا مشنی نباشه مشنی کش میبرورن مشنی باشه مشنی کش نمیبرورن میشناسینش ببرین بگو میشناسیم همی خواهره ها بچه میگو اینترنت میگازتون مردکای کلانین میگو امی اینترنت میگازتون ببرین خواهره بیاد نکنیم که ببردید گابزانیش یوونی ده مونانده گفته نویسوندیان مده کامید میشناسینش ببرین بگو میشناسیمش برادر بگو ما نمی همسایه مونه خود اخلاق برگی مونه ببرین مردکای خوب خیلی زنای تاجیک تمامی گپه در میجا چار پدنالت یا که پدر میگه شما شیشتین در هموجا کامید میشناسینش ببرو بگو برادر بابا لنگر ها میشناسمش مهم نیست تو یاردم شم نکن پرسا بگو که میشناسمش تمام پرسا چی در کن ما خدمونا پس زدن در همیجا بگینم سرجمونا رویش کنیم ببرویا برا و تمام این ای پدنالتی او چلانتی ولدیزینو با میگه رنگی سگ به نکه به او چه تینمو او تت قطی در هموجا پدنالت همی توی بسوی بیو که پدر بعد نمی خیلی میخیزن همین زنکو را هر گب میگن الله خورت کنه بیناموسی دایوز بچه بشناسین جگون توت برادرو زنگ بزب گو بابای لنگری ها میشناسیمش بیست هم نیوت سا کاری خواهر بود کنه تمام ها بچه میشناسینش در همی جا شیشتگی یا نمی خیل میشنین در همی جا خیل مرد بچه شیدیم بعضیات ما حیرانم بنو میخدو نه برادرو سخت میرسه که اوکی نخود خواهر در به همی درجه بیورن چیز کنه سبحان الله اکا جان ما ده بسیاری بار زنگ زده استان همیجا ده بسیار زنگ زده اینو همی تریان اینو همی فقط کارشون همی زنگ زدن ای تمام ولی با پو زنگ میزنن که لنگری چند سوم تا گرفت اونم یک دختره که ازبکستان بود همورا تو خود را زنگش میزنن که لنگری چند سوم تا گرفت بیا بگو که لنگری سومون گرفت هم تریش میگن بیا همی بگو که لنگری ایمو سوم گرفت این خیلی انوخی این خیلی مرد بچن اینو در حیات او کیه همون بچه نورا گفتی میشناسنش یا که نمیشناسنش بیرم برامدن براوس خطی هم بچه نورا کت منشون براون همونجا دم بگیرم بشینن هستم برادرای نورا که همینجا هست یکون کس در شما صدقه کامد میشناسنش یکون تا دو جا همون یاده کس شیشتگی بوده با بیرم برامدن که جو همین میدرونین در درون در دیل مردم سمنیوت سم میدرونین بعد میبرین میرینختون در کار نیست همین خیلی کرو در کار نیست در دیل مردک سمنیوت سا ندوز
ای نورک است کو ای گجوی نورک ای سری قوری ما های سامنیوات سمی دوزن در دل مردم بعد میبرن میروان کو برادرای نورک نمروی من 920 892 01 08 این همین نمره تلفن مای زنگ بزنین که کدامت میشناسینش برادر جون یگان تو بشناسینش بیاین همین خواهر ما و شما هست بیاین همین را جمع کنیم جمع گیت کنیم رویش کنیم برویم الله شاهد است اگر گپ چپ میشوه بعد شیمان میشیم فایده تو نمیکنه ای گوشن نوشی همی پیونسکای بیزورم که همی میگومه طرف ده زنگ میزنه جان ما در نو که بنیم وردگی های میشناسیمش بابا خان سعید و برادر همین از نورک است میشناسینش چی من نمیبرین برادر جونو برای چی نمیبرین بگین که هو برادر یگو مایده پروانه کن چی با زپدلو میدونین ما حیرون شمایم داید خوار نمرات تا بگو نمرات سبحان الله نمرات گجوشوین +7 910 479 یک مینوت بیست +7 910 479 400 یک مینوت 479 05 راجع به 479 یک مینوت 479 05 84 راجع به 05 84 ها 84 05 84 همین خیلی خواهر ها اکا جان نصیب است میبره برادر رو نکنین خیلی در دل آدم شبهه ندازین سمنیوت ندازین بگیرین کار خواهر بود کنیم ببرویا برود تمام الحمدلله همیجا این همین قدر که همین گپ چپ که نمیشید و خوز خیلی اصلا جمع شد لبا اکا علیکم السلام اکا علیکم السلام Voi magari camminato con la Italiana faccio sulla destra che ci da tronci non افیر دار این همیجا گوش دوران اکا جون نگاه کده برای دوازی اشتراک ما برای دیدم چند کسی دیگر هم نوشته همون چیو تا بکنم رو درشم همون کامنتاریو چطور ابزار کسی نوشته سعید که بچه همین جاب شب این نمیخواد میکنه به اهمیت میکنه خود داره گپ شب میونی بعد نمیچاره آخه نگاه که برادر جون گپ چپ پرابلم افتومش تو از اوجا برو مادن که کو بگو نورک هست کجا های ما گفتم یک بار گپ گوش که اکا اگر نگاه کنم اشتراک نشان داد پیش یک بچه توجیه بود من که همچنان دروغ گفته هر کسی نوشته سعید اکا خودت نمیخواد به اهمیت در کجای تو بچه توجیه در جای خواهر در پیشت کویس برو بعد نمیدونی اما اومدگی ویدیو داد و بعد از نگاه کنم کم بیاد نمیشه روز گفته سلام به مردم کو بگرد قطیت کیا خواهر در اوجا تلفن گفتم کد اکران نشانم داد نه همون تلفن آدم نگاه که این تلفن خودش نیست تلفن کامیرا و همون را فریاد که بیایا همینجا همون آدم فریاد که بیایا کیای همون مایل اکا جان باز همون را همین در برای فریادش که برای راست میگه این برادر دیده شبه مرا نمیگو برای همون را فریاد که بیار ویدیو که دروغ گفته سعید نمی چیره کنه نمی خیلی گرم شب دروغ بخواه پس من ریخ تختون پرمادی میکن اکل داد من باید بگن که او رو پرماد میکنن
خانم پرجان خیلی کم کنه اهمیت دین هم کامنتاری رو نگاه کنه فقط کارشید کامنتاری رو نویسته که همون یک بچه دیشکی و دیور بود خودش این دختر گفته که من اروس هم جلوم کنه معلومه که دروغ گفته اوکی بیستک هر بیستک تمام بیستن اگه برادر من نفهم تمام گاب نیست بیست خواهر خب تمام هوزی بیست بیستیم برادر رو بیستیم گاب در سر سوم نیست روش میگه یک منوت الو و علیکم سلام اکا میشه رحمت شما نغز خوبین آخه به همی تیمه را محکم کنیم برادر جون بعد تیمه دیگه شد خوب اکا میشه اکا جون گاب نیست میشه یک لبه اکا بیست کمک او را زنگ بزنیم دیگه او گم شده جه لبه اکا میشه رحمت شما سوزه خوبه بیستک شری ند بی او در قورو باشم اخده میرم یک مینوت به زنگش بزنم بیستک تمام بیستیم برادرو بیستیم خواهر اگر فن که باشه قسم به نام خدا کو شرمنده کردی تو به نام خدا قسم کو نبرداشتی سه الله هدایتت کنه ای تلفونش کش مود الله هدایتت کنه نرگیس اپای نرگیس پیست بخدا بی نه رفتم موجود گاب زیسته باشه بیست فکری بد نکنیم برای الو خواهر واتساپ قطیمه را زنگ بزنین والله قسم کو شرمنده دنیا میشه شوخید نبره خواهر واتساپ قطیمه را زنگ بزن خواهر در کجایی والله قسم میگو شرمنده دنیا میشه خواهر شوخید نبره خب بردار واتساپ تا بردار خب بیستیم برادر علیکم الحمدلله استاد اکا خوبه برادر رو گمونی بعد حاضرم نمیکنم با خاطری که باید که بفهمه چند قد پیش از مراجعت کرد یا دو روز سه روز شید ما گروسی گپ کارش ندیدم گفتم نه کاری نه دیدم اون مادر را دیدم دیگه گفتم برادر را غم نتم این همه روز ویدیو کرد راستی گپ ویدیوم کردک این حاضر نگاه کرده ما ویدیوش ایشون میتم این ها ویدیوش این ها این ها جای خوش ایشون دو دسته همون جای چیش ایشون دو دسته مقصد گفت که من نتوانده مقصد بزنگ زد الو связывать с
برادرها زنگ نزنه قرار بشین. برادرها زنگ نزنه قرار بشین. همون عمروش را دستی باشم موجود یکون که زنگ نسیر آنو به هر حال به حدمی مسئله اوزی سختی بدن احتیاط کنین که مثال خیلی میدونین ده وضعیت خیلی کلنگری مثال یکی ای مردک خوب زنی توجید ببروید گریه و زورک نمه چی کارش کنم ما برای خونای او را قوارش بگیریم که چی کنم مزد نیست کلنگری برای دقش چون نگون کسی دیگه نباشد مثال چی خیلی نه دقش کیه یا خیلی پشتی کی دورایی پشتش روز فهمیدن در کور کانکریر نه در اومده گریه و نولا کسی چند روزه ما گفتم نمیکنم گفتم لیتسوت نباشم من نمیکنم لیتسوت باشه پاجال سا گفتم من میبینم کورت هم میبینم از ما یک مورد ایکا بخدا شما خیلی پروکاسیونی گپ میزنید اگر نکنمش ببروید در دیگه بلوگرها میگه که نه خیلی را که نو رنگ نو زنک بوری رنگ اسماعیل گپ زدی اون او زنکی بوری میگه ما در نمیچی میگه ببروم 350,000 بتن نمیچی کیم چهله اینو پوست چیه یک پروگرام های برو من در همونجا همه در همون تا همه دشمن اقرا داره برو مده میگه تو جور اهمیت نته ای پسول وان قطعی کانال تام قطعی ختم وقتی که پرابلم همیشه باید ببینم اون کانال باید بگوی همونجا که برای چی شما همون خیلی گفته استین ای خیلی من منتور اون مردک ندیده است نمیبینه هیچ چیزا رو نمیبینه پروست مرا گفته خیلی برو مده من چیکارش کنم نکنم میبرن میگن که پدنالت نکردیش تو دمای خود هم میداری و ایش هم میداری و اوش هم میداری اکا سلام علیکم روزی اکا خوب تنجی سلامتی خوب اکا تنجی شکر احمد اکا اکا جان همی خطه مرا خشروی شوم ته داته بمبرم خشروی شورم ته اکا هون او روشانی دمی توی یک جای شبکه تا بگیل تیموز اکا علی جان یک بار زنگ زدی بس از زنگ نزدی گوخی خشروی شورم ته اکا اینا اکام اینا اکام ادی اکا خدا دا یک جایی وطنه ما نورک اکا نورک ای کجاشی برادر جان همی خواهر چیت میشوه کیای ای آقا همیجا یک جا برای خیل به توی برادر جان یک جا برای کسی ویازت سوز باشه به توی دات صدقه برادر نکنی خیلی بخداد سلیش که بعد همی بانو میخداد دوست دشمن پاک زن نپریگت سا بولای ما کسی نمیدونم بخدا چی بایی خیلی اکا گبزه همی جا بیا گبزک بیستیم برادر این برادر سویازده گرفتینه یک بینود خیلی دوایه کاروچی نگاه کنه خیلی که من نمیدونم من برای همون گفتم که من هم دیدم همون کدومی بده همونجا برای همون گفتم ده مثل خیلی خوزید من نمیگم که وای یوردم نکنه که کم ترک چون یوردم کردن برادر روز من اگر امیر چیزش نکنم پگا درو جمعه برن میگه که انا ای ترش کردن اکا همی جا گبزه همی برادر را بگو ای کجایی خود دکا همی خواهر کیای این خواهر همیجا چند روشید میبیایی همی چی میکنم مقصد من یکم چی دست من مایده چایده میتون شده برو روز اومد گفت من اکا زنگ زده سم گفت هم خیلی چی باید تفیر کنم ما گفت یوردم کنم بچه ها اکا ما گفت تلیفون شکستگی گفت ویدیو کدام پرتافتم ما گفتم که تلیفون در کره گفتم خیلی من تلیفونی مرا بگی برم او همی تلیفونی خطا گرفته گه برادر جون تلیفونی مرا اینم تلیفونی مرا وزی دست شده تمام اکا حوض خود در کجایی همین مسکار گجاشته اکا ما طرف یکا این همون باسکرسینس بگم طرف باسکرسینس دام باسکرسین هم مسکوه های خودش اکا نه پرات مسکوی سومش یا میستا پلاژین همین حوض ما دا پارتو اکا خوب حوض یکا حوض اکا جون یا میستا پلاژین پارتو خوب مای حوض یک میستا پلاژین پارتو یا بانو میخدو قضا یه وقت یکی جه مردم دیدن سلیش کم سختی بعد پدازره میشد همین دوخی نگاه که موچ خیلیم یک کس مور همی جاگر همی تحت بنایسونه که همو دا ماشینی کای دا کس دیگه میگه که هو نه نایسون که ماشینی کار نو زچم همی کار کدا تو کانکریت نمیدونی
بیچاره سویب داره، خش تبار داره، اولاد داره، خود مشینیک باشه برادرو. این مشینیک های هستن که میلیون دزدیدن گرفتن رفتن. به همین 14,000 که جمعش کردیم، به همین 14,000 بای میشه و نت کنش نه. پس که مشینیک باشه ببرین کنکریت نه دکازل چکین همون سوم قدی توکلش به خدا نه که دوفر دیگه ما вже میدونیم که همین آدم مشینیک همین خیلی هسته. اکای دورم شو الو او لبکا او این خیلی کردن در کو لبکا میشه رحمت افیر دایم اکا نه اکا برای چی من پیش اوش برام پیش ایف بو میگه که بو ایش میگه پیش اکای بو جون براو نوز آنها کدیسگیری کنین توبا کام خدا اولی بانم چه بود پیش یا مردم بانم خدا قدم نه از ما برادر از ما بخدار راست پریاما پیشش میرم اینا برام بنویسونین برام یا که نرم من میرم یک میستا پلاژین میپرتین اکای هم میستا پلاژین پرتو او امورا یک چی که اکای هم میستا پلاژین پرتو دات صدخر نه واردو نه زنگ نزنین امو خوارد زنگ نزنین گجو زنگ میزنین برادر یک میستا پلاژین پرتو اکا خوب اکا خوب مایل او بیسیم برادر یک میستا پلاژین پرتو او چی شکنیم او 100 تا او حاجی جان 100 تا پرتو گفت که با так چلده برادرها در تلگرام نه تلگرام دا بدرویم برادرها через تلگرام برادرها میتونه که برین افیر برورش هازی میبرای هازی افیر میبرای 1 منوت صبر کنید برادرها هازی میبرای هازی میستین یک میستا پلاژین پارتیا من میرم ایجوش پروستا برادرها سروسیما نشین همین ما دارم خیلیم یک کس یک گپ گو دارم گپ همون خاطی میریم نرین گپ هیچ کس قد نرین برادر جونو چی با میرین گپ هر کس خاطی لبا یکا او اکا سلام علیکم هو اکا لبا اکا ای همی شوشا 35,000 گفتن در سپیس پریوم بدسته شوشا 35,000 گفتن انا خودش بلیت پولی خودش دای همه جا یک کس نویسون ماشینیک دیگه همه در ته نویسون ماشینیک او گلگ بیچاره دیگه ندونیست چیکو کنه گجورا به قفا اوه دروزه اوجا ها هادی شلو باور اخدا اوجا بچه ها هستن میوه میروان اگر دور باشه اکا تمام کم خیلی شکنی کم نیست مایل که کم نیست بانوی خدا دوستا دشمن شدن خوک ارو دارو این هم ایستا پلاژینش پرتو так пятерочка کی بود است کی بود است برادرها در همونجا کیه همین طرف همین واسکریسینش میگن چی میگن کیه در همونجا برادر جونو هست یکون کس نه همون بیچوره‌ای که همون دخترکی که در مو نگینیست که به دگجای بود که گفتنش ماشینی کایکو اکرانگ همون شید همون بیچوره را خیستن رفتن سلام علیکم اکا خیستن رفتن همون را دیدن اکا سوز خوبه میشه
حاضر برادرها میبینیم که چند قد دوره کارا خوبه یک احمد اینجا صد فویزه کمی همین حقورت میکنم که میشه بچه ای نور اهمیت نکنید چیری نه ای یکم بسین 1 مینوت بسین 1 مینوت 1 مینوت 1 مینوت 1 مینوت بسین بچه چی خیلی ایما بسین برادر 34 مینوت ایما دوریشون داده سه 1 مینوت شما بسین همینجا باشم 1 مینوت بستین ما میرم اینا حوزی بسین برادر ایما 34 مینوت دوریشون داده سه قرار بشه اینمی خیلی قدیم گپ زده میریم فهمیدی اما اکا کجا چی؟ ماله در پناه خدا بیست اکا بیست اکای جونا بی هم درون دا بیست او بیست این همی پیتیورچکای پیشش ده ها؟ تمام بیست اک این همی ای پیشی ما 34 مینوت دیشون داده استای 1 مینوت 1 مینوت بیستین شیروی نار همی جایین برادرها همی جایین ساگرهای شما برای ساگرهای شما برای خواهیتین ایجا براو اوجا براو اینو شکری تو نکنمی بیستم خوارین ما اومدم راکی کن بیستین بسم الله الرحمن الرحیم برا میرم اینا برادرو میرم من همین نرفتم که نامی ما بوبوی لنگرینه این پیش ما دفته نزدیک دسته اکا انمی جا بیست این هم همی ده حیرانم ده اکا یک از یک چیز می نویسونه ده رو ده همون طرف میزنن اینا ای بانومی خدا قصد اینا پاورنیتی نالیوه میگه خب اینه ها محکم شده اینا میرم برادرو اینا میرم اینا راست همونجا میرم شما با صبر میشون کم ترک برادر جون با صبر باشین با صبر هست یکم برادر دیگه ببره تلگرام دا سغره چخ کرده بریم تو قض یق میشم نو شکری تو نه خدا یا چی غمو میتینده یا چی غمو میتینده همین میبره اینه بعد فتنه را میدوزه نه بولا که بیچاره عیب شید با خدا الو برادر همین در اومدیش که تایشون مته ببرو گاب زاکه دیگه کجو همین دستت قطی میجی خیش اوسنش میکنیسنش گم ببرو کنکریت دا چخشخش که بزا بر رای پای کور بورد براد ادامو حواس میکنن قطیمو ببرویا گاب زنن این مرده که هم میبرویا کامرش همیشه کمه کنن سلام علیکم سلام علیکم بابا خیلی کسازی خوبی دمش گرفته استای این روز خرنای که اینجا دم اشکری نه دمش بگه اونا شو برای بابا دخون کورا بور نکد مرد رفت همین خیلی از برد استراحت دم گرفتن در جور شیرین غریب یک میده دم هم گرفتن در کورای که بله کجا رفته سیاه بابا چی فهم رو همین خواهر باور که این همین خواهره که همین چیز کردن همونجا من هم در احتیل درندگی بدون گفتی یک از تلگرام بود روی چخچخ کده بریم برای همون درون بدون این هم میرم ایشالو با هم رای خدا میرم با همون پیش هم بلا در کور نیست برادرو نگین مشینیک نگین هر کسا بچه زنی توجی که خدمون است سبحان الله
میرم از نمو صغیره را با پیتیورچکا میبره بگم ببروی نه ات شکری تو نکنیم بعضی ها تامه سراسیمه نشیم برادر جونو سراسیمه نشن و نفهمیدن و دانسته یک کس تهمت کنن چی در کار برام که بگم سراسیمه نشین اول بیستین نه اینا کو این تهمتگراش کو برادر میدونی این تهمتگراش نمی دشمنو ها نمی دشمنوی ما یکی هم بدبختو میبرن سک نود هم بیچورانی برو ما بود کو خیلی بیچورانی برو ما بود هم خیلی برو مادم گفتنش در طرف نگینیست که بود اگجا بود که خیسه مایموجا با هموجا را گرفتیم بردیمش بودم روی که خیستن رفتن با هموجا را رفتن دیدن این بدبخت ها هم همون سگای همون که اخی اچکاری ارکور نیستن نکنین هم خیلی یک بچه خواهر دارین نه مادر دارین همه در خونم شیشتگی میخیزم کورش بود میکنیم کجا با بخیزم برام سرسون و سرگردون اوستایی هم خیلی که میکنیم بعد با میخیزم میرم رفتن گپ در سای رفتن نیست برادرم من لوبای جو میرم بخدوان مید لوبای جو بگنم میخیزم میرم روستم نگین او برو داره خیش تبار داره یک اولاد داره و سبحان الله میدونش مو ایشان یکم خزنگ میزنه اینترنت ما چاس میدسته اوکی شما چاس میدسته کم کم جنگل های ایسه کم کم جنگل های کمی سویت سست داک اما امرو میگم کام کام چاس میدسته با فکر کردم ما چاس او میدسته جنگل کی هست اکا جنگل کی هست برایم خدره ساغرو بزنین اکا لایکوتونا غمم دو دین نمه خیزه میخوام بله لایکونا کلافته کای بگوش پری او نری دفع بزنین خدا خدمت میکنیم والله ما گپ ندارم اصلا میگیم برادرها جنگل های پروانه کنینی جنگل های ما سیراونو میرسون با اوجارا بزنین اکا لایکوتونا ساغرو بزنین لایکوتونا بزنین که بازی کدام طرف کسی بگوش بخدو ما نمیدونیم ایجا میدونی کن طرفه ای طرفی سنی میدونی کم سنایی از بیس Перейди камера на полосу. так سنی لبنی ای سنی لبنی با فکرم میگه راه نشان که میگه با راه شده اینجا راه همه چیه همه پری چیه ساغرو هم شما راه را بگین من راه را شما را شون تون میتون اینا راه ای گمش که کام دشمن پشمان نباشه نه یخیبم بیاین اینا اینا شما دام راه در کار بشون من راه را میپرتم تو ای گپ ندارم با خدا خدمت کنی بلاد هم نخیر استاد نخیر بعد میگه نمیتونم خونه دا که اوش کابدن ما گفتم خونه میرم سبحان الله ساغرو راه را شمته توالت بود رو توالت های شمته بگو کو کجاش ندر اومدی ای بچه لکه فخدو برادرو بزنه نمو لایکوتونم بلو اکران در ده برمه زنه خودش پان میشوه بزنه که اشتوبی بریم همو جا کوری همو خواهر بود شوه لبای علیکم سلام اکا رحمت برادر جان شما خوبین الحمدلله اکا خدا را شکر رحمت شما خوبین زنده باش اکا آمین خوب اکا انشالله با امر خدا انشالله اکا گب نیست شید اکا تمام اکا گب نیست
من میرم همونجا کار همون خواهر چیز میکنم تمام دیگه برات تمام اکا خوب اکا جون خوب اکا گپ نیست خوب اکا. چی میگن او باباش طرف همو خواهران نه که هم برادران زنگ زیستن اک بعضش مینداره بعضش هم میوردارش همین فرداشتن برابر وچتا فالو کنم اپاتا فالو کنم خیلی های بعضش خدا برکت تا بعضش این هم خیلی های ده که راز نیو دمانه که که همین خیلی های ای نورک های که ایو اون های که این همی ما همین خیلی شدگیم که کم ترک زود بوار شدگیم یک کسی میگه فلان جای تمام دیگه او میگم چی باید دروغ گفت او یعنی چی باید خیلی گفت همه خواهر 3 روزه بسم الله الرحمن الرحیم گریشته استای زوره و نولا که استای مرا میگه مقصد میگه ما یوشم ده خش تبور دارم مقصد سر خشنومن دارم مقصد همین تا چیو وایده خیلی رونو خش تبور چخیله همین روم نتوه گفتم خواهر نمیتونم میترسم گفتم الو شاید مرا بفهم خواهر که گفتم مرا تهمت بکنن یعنی правильно برادر جون صد روزه گفتم خدا که گفتمش خواهر گفتم با خدا قسم تهمتم که اصلا روی روز تهمتم دارن روی روز از چیزایی که درک ندارم میبرن قسم میخورن تهمتم دارن البته که به مقصد نمیرسن عاقبت خار میشوند نه که مرا правильно بفهم اینا با نکنه همه افیر دا برومد لبای ما اومده استم خواهر ما اومده استم تمام همون بچه که همونجا باشد تمام 22 مینوت پس همونجا میشم خب خواهر اینا اومده استم خب از ما برادرو از ما میرم نمره شوهرش میگیرم از میرم نمره شوهرش میگیرم قطعی شوهرش گپ میزنم اگه از نمیدونم در سپیس پریو موجود گپ زد شو نشو نمیدونم نکه میشه مومنتی که 11 میبرن 11 میشه مومنتی که میبرن انشالله 11 که برو اومدن از ما همو با هموجا را برم میگم شما را که دکجیم برادرایی که در همی جین خیزین بیاین میشه و برادرها من از با هموجا را میرم برادرایی که در همو طرفیم بخیزین بیاین خدا کند که انشالله در یک جایی چی میکنه او را شوهرش سپیستریون ده ها این بیچاره چند روزه گریسته سکی میگه شما بردن محکم کردن سپیسپریوم دا بردن محکمش کردن خودش مونده میگه باید برم ده مقصد ما گفتم که اول گفتمش که خواهر گفتم اول گفتم ما شوهرت اجازت بفرست که مقصد همیتا نیم خیلی پوبلیش نیم تاریک فور خدا قسم مسئله گفتیم این خیلی چیشته پرابلم نیست پرتومون دیاگنوز خواهر پرادکتا تبخاری سم بکنم سکنه تن تاوجه گفتم دیگه خیلی گفتم ای شوهرت خودش بچه آواز خودش 37,000 ای بیلیت تاجیکستان او بیلیت قریب 200,000 میشه ده هر پلوس مینوس خودش قریب تا 100,000 میشه بیلیت شوش خودش 37,000 روش هم خیلی همین تا گفتگی انده کرده همه خمیشه و به فرزند هم هر دشتوخان نه گلکوش نیستن هر دشتوخان این میگه که میگو که اکا گفت مقصد گفت اما شما گفت روی کنم او را گفت ایو جا روی کنن گفت براوه گفت خودم گفتی خیلی برام خودم گفت برام ده گفتی خیلی چیز کدمه گفتم مایلی گفتم پرابلم نیست گفتم من نه که گفتم اجازت پر بعد اجازت پرسیده که بعد زنگ زد ویدیو کرد گفت که گفتم ویدیو که خواهر گفتم بگو که هم خیلی گپ چپ هم خیلی گفتم بعد پگاه گفتم گپ چپ لیش نیزیوتی نشوه اتاقی
خیال تا دا می نویسونن ماشینیک هزارها کس مرا می نویسونن ماشینیک مرا خدمت ماشینیک میگن در حالتی که نمیکنم همین کورا یک کس که همون خواهر که گفت دیگه اوش هم میبرویم طرفش سنگش میزنن О, روسا дай عیب видео است que чтобы بعد гап чав нашего. وانا هم میکنن که اشتو به سومون جمع نشوه اشتو به دستگیریش نشوه هم خیلی میکنن و همه افیرام دقیقا کوشش میکنم که گپ چپ لیش نیزیوتی گپ نزنم اشتو به اگون گپ لیش نی گپ نزنم که همه خیلی انده اینو همه را میخواهنده Съезд. Поверните направо. Московская, Волоколамский, طرفی Волоколамский دسته. Иншаллах бахар мегзарам, иншаллах. Ой, шо. Держитесь левее. Через 400 метров держитесь левее. همه کاندیسانر گرم شام در چشمی ادام زلال دوره کاندیسانر ماشین او گرمش کلچه دکنید در چشم زلال دوره خنکش میدونم که زلال دوره بسیاری بعد مقصد مونشه به فکرم ضرر داره او کم هوای تازه هم در کار اینم بعد نمی چشمم هم خیلی درای میکنه Держитесь левее. Через 500 метров держитесь левее на Новорижское шоссе. Новорижское шоссе. Ракушап, худозада, райма, хайта дромада рафтиста. این میدانی کجا های او شرینار قریب نزدیکی نه؟ Держитесь левее. نه این طرفی لوبنی نبوده این میدانی طرفی ولکلامسکی بوده سه حوزی نگاه کرد حوزی نه تو چون عدرت شایی کجا خودم رفتستم 17 منوت دیگه نیشون بوده سه حوزی واتساپ لچی که ما او جبرم مستپلاجین پارتو میشوه میدونی حوزی تقدایی خیل که حوزی مرا واتساپ لچی که ما مستپلاجین میپارتو همی تا اومدم بگیر نمیشوه Волоколамский шоссе Чиковчик, почему-то шахточный. Она Михайличка. Ого, майли. О, брат. Мега тарaflar. No tur rafte saymaydı bu. Kira? Tur rafte saymaydı yok no tur rafte say. O tur rafte sam. İku İcada ya. Mega no tur rafte say. اینو شوفیور مایم این عدیدی شوفیور مایم اخی این میدونی چیه ای جمعه یک مرده روی کبدم یک چند قپش بود یک برادر گذشته شدگی بود در دختر رویش کرده بودم انا با نیداونا یک برادرشا برده بودم اونجا گلکشا گور کبدیم انم طرف هایلسه ما رفتگیم این باباش راه در رفته سای کم چسبیده سای خود سیگازاش خود نکنه اوه جمعه چسب کرد این جمعه چسب خود جمعه میره انشالله میرسی باباش پول وای میکنه جمع کنه انشالله ها؟
میرسیم میگم کلی بلیتاشونو جمع کنیم همین دیگه. باز برام براسونش انشالله خبر. تبارک. با شبها رو شب خود برای سری میشه. همون طرف آیا؟ آها. اینه 17 ما ایمارا 35 minut شون داد. بازید 14 minut. قریب نزدیک اومدی. چسبیده سر. چند مینوت دیگه نشان بده سر بگوش. ای بگوش چسبیده. آجی سیازداش توز میشه شده. سری من میومد تو. جوتا نگو گاری. نگو جوتا. کوری همیش شما چی چند میگود میرم و چی که پایده دارم. برو تو برای یگام کسی دیگه برو یا اوخی نگو جوتا. سورگون کجا اکل گفت حق شازدی. مالا دوست که بزن حرام و پیش. توی قدری بگی آخی. برای تو برای یگام کسی دیگه را برو اوخی. مستقیم اینه. جاکم جنگل بنگال که است همون خیلی. سال سیدک سیاز بگوش. ها؟ سیازا سال شید؟ یک کم تا یک سیاز دو میشه و میبره ساد میشه. Свет там кышты количи, да, свет игрался. Через 500 метров держитесь правой полосы, а затем съезд. Чамын тига монда рафты торафтана. ها؟ Чамын тига монда. 10 minut. Что да. Съезд. Поверните направо. Маму я Хамад. طرف ما اومدی هم. Уже Рахора шнохти, а? نه طرف اومدی ما هوا. Давай. Пока. Hazır kame parto hazır. Taraf mı omadiyim taraf. Tak. Coşunca kanal son ki stopalajını parto. Ana taraf biraz. Öyle
استاد رسوله روزی میرم هوا کاوز اینجا میرم همون ماشاش میکنم که نزدیک اومد 8 کیلومتر دیگه ایشون چی گپ ندارم اکا سلام علیکم سوزی اکا خوبی تنجی کراکود همه خوبه تنجی انشالله فرزنده همه خوب تنجی اکا زنگم زدی اکا در چی او واتساپ نزنگ زدی навигатор да будем поехали голосовым кро хубака Круговое движение. Третий съезд. لبای او اکا و علیکم السلام باز نرفته استم نمیدونم بخدا ایست همه جنگل بده کو اوه ایست همه جنگل بده بخدا وای دهنایم الکساندر میشه ده ایشالله که رفته استیم قریب ایوون خب شری نرگب نیست خواهی بیای نوخی od prema komića, a stajo, ne stajo. Aj, liško. Ozi çikine bamcara bravo gab neyse, çi boşa bad biye. O, may liško. May. odamı ki ne olmadı ise maksat ki hem de apaşkay şuş dar sizot ştege amca rafte saydı. O akatı bir buçon guftar şogi, o akat. Maksat ki hiç rafte sa. Apaşkay rafte saydı ki ve apaşkay da sizot ştege hamora vay kada işte maksat bilet göster o ekran akor inşallah amca rafte saydı. Barای باوری شده نه. Tabii iş hal kinیم batuşa bu. Ozi mera peş ama apaşka maksat. Abuam be çora abu khel shida. Tazanga tamam sizot. Orgar khoka chikor kara. Amira. Ой, давай, Я خیلی تیمه. شما میفهمید. آبو هودی چی میکنه و شبو توغری میکنه. هودی شام. Bu dal çıkış gelmez yani inşallah. Şit gabne soğam kırçı ki on Josh da halış میکنه. O am kırçı ki Josh da halış میکنه. به پرواز خب. Tamam gabne. خوب akabay. برادرای خنده و زغره برا شما میکشین کامزی زغره شما برا میکشین شما برا میکشین نه که من رنگ ما دیگه نمیوید так Поверните направо. بچه‌ها همیشه زنگ زدن میگه کامو دارم میگه بود نوشیگری تو چی بنا میخسه بریم بابا جرا میگم کی میگم شوهر یامو اپاشکا در سیزون спецприем بود. داس спецприем هو داس спецприем برای спецприем با کی جا اومدن 35000 خودش میگه که از من برام میگه که 35000 گفتن 35000 دا جواب شدن که ان شاء الله آخه همون خیلی ها برادرو همون پول بلیط هم نویسونی جوابت میتن اوج همون خدر روح داره
پول بلیت و یا پیشنهاد میکنی یا که میگذرانی و یا جواب میتونی مقصد اونا خودشون چی دارن؟ پول بلیت هم میگذرانیشون، پول بلیت هم میگذرانی در چیشون، اونا خودشون سراز هم میگیرن چی میکنن؟ بلیت گرفته جواب میتونی مقصد بله بلیت خودشون میگیرن، اونا بلیت خودشون میگیرن، از همونجا بلیت هم میگیرن خودشون، بعد چی میکنن؟ جواب میتونن. اوزی مقصد نمیده انشالله روی رسی پول بلیت جمع کنیم جوش به جواب میتونی انشالله. وای شوشا سراز هم میگیرن چی میکنن؟ مثال این مومنت ها همه خیلی ایده اینا نگاه کن که اینا مثال خدای نکنه اگر ما دست پیش پریوم باشم مرا نامم میوید مثال 10-15 نفر همین هفته مثال 10-15 نفر باید که برود شخصانی که سوم دارن همونجا میرون پولی بلیتشون اپلاتید میکنن میتونن همونجا پولی بلیتشون اپلاتید میکنن اونا میگیرن نامش نصیب میکنن وقتی که کدامش که سوم نداره مثال اونجا اوچیرت خطی اونجا خیلی نیست که خیلی بفورد همون خیلی نه خیلی گب نیست کدامش که نداره مثال اینا من ندارم تو مثال در همونجا داری و از ماش داری میگوی که خیلی ما مثال تو میگوی که من دارم خیلی میگیرن ترا می نویسونن توفرد میکنن میزنی میره بعد میگن که سومت کشید دو فر دیگه بگید این اکای بوجون اومده بوی لانگری میگه یک مدر دیگر آوردم همراهی کودکش پیش ایمان میگه همه هر زمستانی هم تاری هم زمستانی ها بسیار میشه خیلی حالت ها زمستانی های خیلی حالت ها بسیار میشه 10,000 نفر همون بالای اکران در یک باری بزنه که لایک شوه همه خواهر در پیشش نمیرسیم اب بچه در بالای دیوان با پشت زرگی سغیره همون لایک نمیزنی که شروع به همه یک یوردم شوه در اوده لایک بزنیم برادرو داکیمنت پاتن متن گفت او رمضان کی هم را پیچک کنه داکیمنت پاتن متن لایک پاک داکیمنت پاتن متن رمضان هم خیلی میگه کو لایک بزنین پاتن داکیمنت رجیستراسیون هم خیلی میگه یا روز گفتم تا اونایی تو گفتم خیلی میکنی میگه تو غره میگه تو غره میگه میجاش میگه که بزن بچه داکیمنت رجیستراسیون لایک پاتن همه چیز هم بزن بچه لایک پاک داکیمنت ولی همون که قطعه ایوب قطعه دیگه میگه تگی پود تگی کش بسه Поверните налево. زنیم بچه ها دکمی پاکمین لایک پایکا این رای ما های یا گلاونی ما بدسته هم خودم نمیدونیم ما را پراپسکت کیسته زنیم بچه ها دکمی پاکمین لایک پایکا 10,000 و دم اس بسم الله لبای علیکم سلام اکای زفر و علیکم سلام برادر کند جگرم سوز یکت الحمدلله خدا را شکر یک گم نشیده حقدم خیزم بیاین خواهی چو میکند همجا میشینین ایجا صوف در چوی گزاله بدای کو امورا میگون این عوض خدمه میرسیم اینه خواهی بیاین اخیا که اینه من میرسیم یه مینوت بیاین اکا اوز من نه سنتر در نیستیم اکا نه سنتر در نیستیم میکنیم اکا اوز من مستا پلازونی را میکنم من پیتیوریچکا نمیشه گوش شد اینا پیتیوریچکا
این همی جاب ده این هم دا پیشی پیتیورچکا اینا دروما پیتیورچکا دا هوا اینا دروما دا پیتیورچکا دا این همی جان دروما اینا هوا خوب بای رسید یا بگوش اینا برادر جونو Кожи бешенько гжущий. Так. Кам خواهر زنگ میزنیم. Вы приехали. О, бисмилlah. جدا خواهر. اجوی. اب چرچکا ده؟ اب چرچکا ده؟ اب چرچکا این؟ اونجایی ها خب نه چرچکا ده بردارم همونجا تو بتا ساوز نبرو یا اوه این اوجه برو من اومدن ها آیتا اکاچ خیلی هم مرده خوب هم سویه زنه میبرو هممون ماشینیک برو وردن سوز خوبی سلامتی خوب او هم تنجای برادر امی خواهر قد که بیایی پیش سوز خوبی سلامتی خوبی دوست یک سلام علیکم برادر ساته سلام علیکم سلام علیکم کنه در جای مرخیم در جای شتا دامجا شتا گیبدم ها خواهر سلام علیکم سوز خوبی سلامتی خوبی ما اینا برادر عزیز اینا در پیش همین خواهرم بیا این پیش بیا خواهر خود کرده ایکی جان نه کردم اکی برم خانم برم مسئولیت آنا خواهر ایجا بیش خواهر همیشه نسی شاید خود مثلا بیار همیشه چی میکنم خب تو در اینجا کار میکردی خواهر نه چهار شدم اینجا دایم سه چهار سیده اینجا میبرم جا من سالتم هم بگوده حاضر میرم شوهرت بیجوده های شوهر استوسیوم دارم قطعی شوهرت گپ زده میتونی با هر نوع زنگ میزنم ما فهمیدیم زنگ میزنم پیش کنده مقصد گپ کار نمیکنم نه من میدونم مثال ما سپیسپریوم میدونم که هر نمر قدی زنگ میزنه همه زنگ میزنه همون هم یا 5 اینا خدمت نشستی نه ای جوت هم بدن مثال ای جای خدمت نگفتی ای شنو ما نورکم ای پیشی ترما یا خونه نورکه ای پیش ترما یا خونه یا رو شکای همونجا مقصد برای او نگاه کرد ما همه دختر مزم او تاد هسته ها نه او تام چند داشته که نه مقصد هسته دقیق هست مزم دختر اکای مزم بدسته اگه اکا داری دودار داری دودار داری اکا ندارم اکا نداری اکا دو میشیم برادرو از خدا بترسه نکنین خیلی سبحان الله خواهر برومد خواهر کی مقصد گفت ما نه فهمیدم مرا گفت که خواهر مرا گفت که مقصد ما گفت سوم دار کرد سوم جام کندر کر ما گفتم که تلفن بیو کیش تو گپ زده بشوده برادر جان این تلفن خطون نرفته خطون در اون مومنت داوجا درو مبد سین من ندیدم اونجا یک برادر برومد که نه ما دیدم جای کامera شده سه با جای کامera شکسته اگر برادر مرا کنشتون برادرها با جای کامera شد این گکنن با جای کامera شکسته گرده سه نه نشیدم هوا ما فهمیدم تمام برادرها وسط چیزی که هست دیدن خواهر نمرو تهاز بگور در همینجا یک گونه شیر نرخد خوبی کرداری خدا این برادر علاقه شده نه الان برکت تا مقصد ما هم ساز اخیر همه ساعت پویزه من نمیفهمم
کداد همین توف که یکم جشته همون را بسیار نه اینو خاطر مستقلاجینه همین روی کد من نفهمیدم نه ما یگان گپ ندارم خواهر پروست مقصد مومنتی که داوود چه بدرام آمدم فکر من همین دیشان بده چه بدرام شما با تلفن خودتون میفهمید زنده باشی شعر نر ترغم نتم ها میشوه انشالله خدا خواهد نصیب میشوه انشالله بار من کارم خواهر بود میکنم بعد یک میسی یک میره خیلی همین درونو دایم گپ نیست خب گپ نیست برادر جون معلش خب بیا هدی جا خواهر و نمرو تا چکن اینجا جای مشمونی داره میشوه اینجا اینجا هدی سوزه نباکا علیکم سلام برادر افیر دایم همین افیر ببرم بویم فهمش نسی بویم فهمش نسی جیانی چالچا بویو تو جیانی کی گفتی بویو گریز او بچه تا شفتش گل محمد پرویز گل محمد شمیگر میدونه او اکا خونه‌های همین میگه جایی که نوشیدگه همونجا دا گرفتگیان ترمای زنکوره مزما میشناسی مزما میشناسی نداره یا خونه یا روپشک بیسه یا روپشک چی داره که میگم رو پرو ترما پروی ترمای پیش خونه خدا رحمتی رستم ده ها میگه پیش هم ده میگه مردگی زنه کچی هستم واسه شوش مردگی هم جیانی همین اکا میشنه تمام اکا جون همین کار همین خوارم میکنم ببرم خوب اکا جون خب زنده باش بگو برادرو را بگو گاب نیست شفارتو میگم شونو یوردا میکنن من جیانی بویفون میشم تمام اکا گاب نیست الو برکت تا خوب شیرینار وقت در خدمت مکه جون خدا برکتت بتیا خوب اکا جون زنده باش اکا جون الو برکت تا خوب اکا tak بیا کو زنگ میزنن بسیار استفاناله بیا خواهر نمره را بگو 1 minut plus 7 910 479 1 minut 05 84 ها tak 05 84 ها tak برادر عزیز شما این مرا مردکونه گفتید من مردکونه خستم اومم اینا پایون در کارت شما زکریپیت کردم اینا اکا کم بگوشون در تا سطح ما حاضر جای خوش اینا میرم با میبینیم اینجا آقا این برادرو این نمره کارتش دستگاه مونده گوگل انگاری نمره شوی همو اپا نه این نمره کارت همین اپا خچ از سبربانک داره سبربانک تینکوف داره تینکوف نمره همین کارت همین خواهر خچ تینکوف داره نمره کارت همین خواهر خودش هیچ فهم ما گل زدن میگیرم انشالله برادرو اینا مردکیشا گفتن من مردکیشا خستم اومدم چی رای خواهر چی رای خوره چی رای
لبای ایدی به کمش نسی مگزین داره قدیره دا پشت کنه داشت مگزین کن مقصد این امروز برادرو تینکوف نمروی همی خوهرای سون جمع کردن در کار برای همی جا هیا؟ اینجا؟ امروی زم رو وردن در کار انشالله هو اکا میشنوساشون اکا میشنوساشون ابا چا نخود شما یگون که زندگی میکنه این خونه شما بانیم اینجا سرویس های ها؟ اینجا سرویس ده بارانداره اینجا tak Milan اینجا جای کسمتیکی اما مکه خوب اکه مایلش خوب اکه خوار جود سوزه خیلی جود نیخل بوشو برادرای نه و الله قسم اینا جوش نگاه کنه مرد کوی خوب اینا برادر مرا برو سیازم چخلای مرا برو رمو اکران کلون خدا نمیدونم چی بگم اینا برادر جونم سیازم سوزه خوار کی دوری دم جواب شه برای متای میجا میریم بلیط همه گه روید میکنه میره دلشش چیکار میکنی در اینجا میشی چی میخوای در اینجا من حیرانم نمیدونم نه من دیدم خوار گوش کن بیا گوش کن خوار میبرم جود میکنیم یک جودا با حضور شروع سون پونتا جمع میکنیم شوهر میپرسه مقصد همینجا تو افیل کن همینجا یکم سی مقصد چی کنند نگم چند میگم میان میگیرن مرا ای چی بلیط بگیر یا بجای بخزن کنیم آخه او را قطعی تو نمیمونن خواهر نگاه که خواهر گوش کن خواهر بیا ما بشینم در یک جا سومی قطعیش پگه گاب میزنیم سیاز دکی برومد گاب میزنیم سومی او شانی جمع میکنیم میشولو با اون را خدا او شروع میکنیم خونه اکام دمی برود میره در اونجا همونجا میره ایرپورت سورد میکنیم میزنیم میره اوست خودمون حل میکنیم گاب میزنیم یگو چیز نیست در اینجا 2,500 آدم تماشا داره تا اینجا چیکار میکنیم من بخدا نمیدونم برای من فرقش نیست خواهر بگوید در اینجا یعنی برادرها همه در اینجا هستن پروسا گفته نه او را حتما میگیریم او را نگرفتن نمیمونیمش حتما میگیریمش اینجا میزنم اکرام زنگ میزد من در سیاز میشیدم در همینجا گراب زنگ میزنه که شبا خیلی شوانی که زنگ بدم روزا زنگ میزنه وقتی با هر نوع میزنم خیلی گوش که خواهد به اجازتش خش به حالت که به اجازتش که نمیبروید زنگت که زد پگه حتما گوش که خواهد پگه که زنگت که زد نمروی مرا بکش زنگ بزنه ما همین نزدیکی داریم میگیرم میبرم جود میکنم بعد اینجا
بعد اونجا روید میتین میره گفته سا خواهر قیمتی باشه درست برادرو همه در همینجا گفته سا دوست میره بر اکام زنگ زد که بگی خونه خودم درست فعلا داریم خب تمام بپرس پگاه برادرو اجازت نداده اجازت نداده باشه ممکن است برادرو شما پراویل نبفهمین پوسکای که برادر جونو بپرسه خیلی همه را بپرسه نصیب باشه پگاه ما خودم میام اینجا میام میگیرم میبرم برادرو میگیرم میبرم جوش میگیرم میبرم جوش میکنم تمام یگان جای چیش نیست لبکه جو لبکه نه سویت به حد سیسته برادر جونو برادرو خواهش میکنم سویت سیسته در شما صدقه برادر جونو سویت وای فای شد دوری لبای لبای علیکم نه لو کوچو نفهم چی نه یک تو هشت بده یک تو هشت نه یک تو هشت تیرای جفتی اوی وای فای وای این دایت رزه دست نه جمع تلفن همه مونه برادر جونو در شما صفحه اگه دیگه قبل نتیتونه کن گفتم برادرای لیلو بودیم برادر جونو درو جایمون افیر چله برادر جونو نگاه کنیم برادرای عزیز ما گفته استم که بگیرم برمش خواهر میگه که ایشوم اجازت نپرسیده نبرینم بپرسه میگیرم میبرمش رویش میکنیم داماده ده برای برادر عزیز خود کجایی باشه نباشه میگیم روی شکل میره فقط موننده خیلی شوهرش اجازت بپرسه اجازت نپرسه ما حق نداریم برادر عزیز این ایجاد اجداد که هستیم که زنگ بزنه اگر زنگ بزنه پرابلم نیست برادر جونو زنگ بزنه که هو کدومش باشه کدومش باشه ها مونن اجازت بپرسه برادر من نزدیک ما اینجا میرم میگیرمش میبرمش خونه کم میبرمش اینجا میگیم روی شکل میره زنگ شد زنگ شد نشیده است برادرو همینجا نشیده است من چیزی که نه برادر جونو خدا کنه میگیره میبرش اینجا هیچ گپ نداره ان شاء الله
خوار بین چند سوم شید اشتو بین چند سوم شید بگیم برادرو فریادم کردن اینا خستم اومدم التماس بگیرین نمروشا یک 16000 ها کو اینا برادر جونو 16000 شدگی 16000 خواهش میکنم برادرو بگیرین یا حرکتش کنین سلام علیکم شکریه پوش دهنا سلام علیکم علیکم السلام برادر جونو بگیرین که حرکت کنیم التماس بگیرین همه خواهر کارش بود کنیم بریم برادر جونو نمرش 910 479 05 84 اینا نمرو پایون دا برادر جونو بگیرین که شیرونر شما گفتین ما خست مومم بگیرین حرکت کنیم کار خواهر بود کنیم ما هم برم همینجا گم شم بگیرین که یک حرکت کنیم برادر جونو در شما صدقه شریف برادر میدونم این کار کرسیم اکا شریف سلام علیکم و رحمت الله علیکم السلام اکا علیکم السلام روز برادر تنگی سلامتی خوبه داماد اکا شما نقدین خوبه سلامتی خوب تنج اکا الحمدلله الحمدلله چو کده یا پما یا همشاری مورا خواهرمون در همیجا مون در شوشا کپیداس پیسپریون بردگیدن مون راستی گپ چند میشه و قریب 1 ساعت میشه در می افیر واق منتنت خسیم با همیجا رو اومدیم که خیلی دیسویت اینا همیجا جوش همی خیلی بده اینا برادرو چی جوش اینا این همیجا خوب بوده است فن الله اینا شوش در پیسپریون محکم بوده است اینا برادرو اینا میره خونه روی کنن در کره خونه روی کنن در کره که هوا شوش چند سون گفتگی شد؟ 35 خدمت و 35 هم بیت خواهی بداری نه شو تا چند سون گفتگی هم پول شد؟ 35 5000 گفتگی هم برای باید از پیسپریوم رویش کنن براوه اخت چانی روی کار رفتن در پرتوجیکستان تمام اینه مقدره کرد ده فرزند داشته بیچونه انشالله خیر یردم میکنین در پناه الله انشالله یکم سمونچ میکنین زنده باشه اکا سلامت باشه برادرو خوب اکا جون زنده باشه برادر جونو همیختون حساب حساب کنین نگاه کنین 35 از بلیت چند سومه اینا مینیمم 40000 برادرو با خدا هیچ چیه بگیرین برادر جونو یا حرکت کنین در شما صدقه نمرو پایون ده های 910 479 05 84 حضرت سلام علیکم و علیکم سلام باباش سوز خوبی سلامت خوبه الحمدلله خدا را شکر شما نازنین خوبین برادرها 17500 شید او چه در 1 ساعت 17500 چه برادرها با خدا بگیرین یک کنکر چیش کنیم خدوان این مشکلی را آسان بگردونه پسر بودش که نه امو برادری که همین فیتنه را برداشت گفت که دروغه چیه همو دامی پویان باشه انکاز ببرو گپ زن که مثال همین قمردم ببرو بخشش پرس که چیزی را ندیدی تهمت کردی مثال بله دیدم مثلا اپیزود مثال همو آدمی که مثال خودش مثال تهمت کرد مثال فیتنه برداشت مثال نخد در خد کن که جو مثال زدی اومدی مثالی زنه که همین آدم ضرور میشه با اکران میبرویا با خدا که همین خواهر چند بار بر اومد ما در راستی گفت چند بار بر اومد اینا خواهر در همین جاهای ما گفتم که خواهر اگر تو مقصد همین کارا که چیز نکنی من نمیکنم تو رود نه تو ولی صد نه تو با خاطری که ای هیچی نمیخیلی تهمتم کردستان در کارایی که نیستم تهمتم کردستان گفتم خواهر نمیجا نمیخیلی گپ چپ نمیخیلی کارو برای مقصد مرا پراوی نفهم بعد خواهر بعد خلاصای اومد که گفت خیلی مالی ما فکر میکنم نگاه ما در افیر گپ زیر سادم که برو ما در افیر گفت خیلی خیلی دیگه نمیشه دیگه نمیدونم چیکار کنم گفتم خیلی مالی گفتم اینا برادرو انشالله که جمع میکنیم گفتم نه اوخیان همو آدم موزی ببروه همی جمع مردک باشه ببروه بگه گوش کنه برادرو این همی گپ راست بوده مثال چه میخاله که مثال میبروه فیتنه میبروی گپ میزنی مثال مردم دایجا مثال هر کس هر چی فکر میکنه مثال یک کس اوجا یک گپ میگه از اون یک آدم دیگه در پیر مثال شوبه میگیره که مثال همین گپ مثال
ممکن همی گپ توره مثال همی دروغه مثال همی فریب کدیسه صغیره نایسنده که لنگری را بیرحمش شکرت شما قاقا میتین بو بیرحمم یه بوار که بوبوش هر آدم هم این کار اخته کده نمیتونه مثال بس فکر که زده اخیدی چون گیجو زدی خیسی اومدی مثال گپی کی را گرفتی گپی مردم را گرفتی از خیسی اومدی اکا خاک یک چیزی هست که الو شویده که ما بخدا اکا میدون همی چیزو را ما بچه خاطر مقصد ما کوشش میکنیم که هم خیلی خوارای که همی خیلی موندگیان هم خیلی پلاجینیو دا می غلطان دستگیریشون کنم با خاطری که همویش که نگاه میکنیم یک کم ترک شکل دارن یک کم ترک خشروان از خشروگیشون استفاده میبرن الان شویده یک کوروی میکنن در عقل توغری نمیگیره من این چیزو را با چشم میبینم ده برای هم کوشش میکنیم که در کجایی که هم یک خواهره که روحی راست ده های توکل به الله کردگی کوشش میکنیم که دستگیریش کنیم یاردمش کنیم چیستا به خاطر الله اتاق میدونم پرای که کم ترک خشروکی هسته دیگه او زدگی بلو گیر شون دیگه و دیگه شنی میدونه که چکو نکنه توری بابور نه پروستا همین جا یک گپی دیگه که همین آدم تا زور نیایم مثال همون کار نمیکنه بله بله برادر عزیز بگیره نکه مرد بچه ورد بچه 2200 نفر 100 روبلی پارتین ایشالو با امر خدا کار خواهر بود میشوه من میبرو میرم با همه تلفونی ما زریادش نم براو در همین جا نمونیم 20000 شدی نخدش برادر این ها 19660 روبل اگ حرکت کنیم دیگه یک 5 تا 10 تا پارتینش ببریم برام گم شما اینجا برادر بسیار اون هموی که در پایان هر گپای مثال نیتو گپ میزنه همی ابر فکر که مثال یا خواهر تای یا اپا تای یا اوچت این همجا اومد در این همجا در همین سیتواسیا زد وقتی که تو میبروی نم خیلی روی اکران در همون اوچت تو میبروی گپ میزنه در تا یک کس مینویسه که یک گپی دیگه هم تو در تریاد نه مثال که چه شیر بچه چه مردکی که میبروی مثال همی کل یک کاری بد کنه مثال میگی که обруи мо тоҷикора резон охай биромада ба сари баланд мисол обрӯра нарезонда мисол дар байни мардум мисол и хел кадеса бо и хела меои гап мезанӣ бале бигирем бародаро бигирем накун бигирем дастгирӣ кунем бибурем бирем аймиҷа ина мардакира ишон битен ана ки бобош ана мардакое ки гуфтан ки мардакша бира гуфтан мо ҳами ҷаем ана ака мардакора ина ма мебурому ана мардакора кубудро дабар ку қати танку бале ина ма дар ҳами ҷа ина гуфтен омадам бародарҷоно бигирена ки шероинар мардак бори кори хоҳара буд кунем бибурем бирем аймиҷа я ҳаракат кунен бародарҷоно я аҷаруҷуриш кине аллони такум дура бубош кавне шери алло баракатта кавнесака кавнесака ма ҳозир бародаро дар телефонам занг зестан ӯ бародарора бигир фарёд кунем биёянд сағира мега 5 та парт офтам дар ҷо 5 та парт офтай 20200 чанд сума худоя 200 рубл парт офтай мега 5 та парт офтам ин аст ин аст خیلیش کنم اینا چشمو تاوی که در جا 5 تا پارت افتای خدای بگیره نکه پارتن بگیره نکه 5 تا پارتن برادرای که زور تو نمیرسه برادرها پروست هم بلو اکران بزنن لایک میشوه انشالله که ای هم یک جای دستگیری های کم خورده هم میم برادرای که چیه خواهش میکنم بهوده نبرین کجاده همه یک جایشون میتامینم فامیلیوشون میپارتیان عبدالله ای 130 روبل صادقو خی 100 روبل عبدالغفار که 100 روبل دجمشد ده 300 روبل امید جان ری 190 روبل شیرالی 100 روبل عبدالقادر می 1000 روبل سیفالدین 200 روبل عبدالجلیل 1000 روبل
اصلدین 139 روبل، صدیق 50 روبل، مونیسا 100 روبل، مصطفی 100 روبل، حسندین 400 روبل، اسکرالی 100 روبل، رستم 500 روبل. اینا برادر جونو، اینا گل جوشید، گل جهان می 100 روبل، کرامت که 100 روبل، عبدالله ای 130 روبل، صدیق جان 100 روبل، عبدالغفور 100 روبل. اینا برادر عزیز، اینا سومتون اگه حرکت کنین در شما صدقه برادر جونو. کمی زورت نمیرسه گپ نیست برادرو، پروسا بولوش لایک بزنین انشالله که میشوه. هستم برادرو دستگیری میکنن. صدرالدین 500 روبل برادر، صدرالدین 3 الو برکت تا شیری الو. اینا صدرالدین برادر 500 روبل پرتوف. کوینا برادران بر اومدن التماس گپ زنید، چمدان ایشون میتین خیلی که نمیدون تای پوتونه ایشون میتین نمیدونن. بگیریم برادر جانو اگه حرکت کنین شیروی نار حرکت کنین. اینا من نوموتونا گرفتیستم، اینا نوموتونا 22422. اینا بگیرین اگه برادر جانو حرکت کنین که التماس تلفنی من نمبر در شما صدقه. اینا 23 و 100 اینا 23 شد. تاگ سنتالله ده 500 روبل، صدرالدین 500 روبل، صدرالدین گفتیم سنتالله ده 500 روبل، تاگ ابوبکر نه 50 روبل. الله برکت تا ابوبکر ته شیروشی امی زور دا 50 رسید کو الله برکت تا برادر. گپ نیست شیرینار ابوبکر. کو کیای برادر جونو 5000 روبل تو بانو میخداد دروغگو به دسته نمی اکاز گو 5000 پرداختن دروغ گفت. انا نگاه که امیر خان لی 200 روبل. امیر خان زنده باشی برادر جون. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوبه؟ علیکم السلام. الحمدلله. پیچکو ببل خوبه؟ چه حال داری؟ این همه خواهر دستون جمع کسی و الحمدلله برادر جون. خوبه؟ زنده باشید. سلام علیکم از شهر رزن باباش. زنده باشین. شیروی ناری شهر رزن زنده باشین. سلیمان خیل 200 روبل. الحمدلله برادر جون. الحمدلله. 2070 نفر 2070 نفر خواهش میکنیم التماس که بیا یک کوتی بابا لنگری حجر و جورش کنیم. یا دستگیری کنیم همین خواهر تستر همین کارش بود شوه پرابلم شوهرش هم بود شوه خینه بخدای عذاب اسپریوم مردک دقیقی کچه میمونه قذاب نیست گفتی گپو با تیمبول زنک هایی که بله برادرو تینکوف برادر جونو تینکوف شروینار. بله تینکوف. انا محمد جون 118 روبل. تلفظ نیده بود اصولش کردیم گفتش شو. محمد جون 118 روبل. ای برادرو اینا بگیرین حرکت کنه که در شما صدقه. اینا گفتین ما اومدم اینا اومد 910 479 0584 نمرش تینکوف 910 479 0584 سفر او 100 روبل. اینا برادر جونو نمره تلفنش 910 479 0584 التماس همه میدونیم که خیلی مقصد خینه بعضو بای حوزی کمکی هم باشه دستگیری یردم کنید. نه ما پرامو افیر دای ما پاجون ما ببرم چی میکنم زنگت میزن ما پا گفتم کو تا میبینم ما پا به پرو ما همین کار خط تا میبینم او با پاجون همین خواهرمون شوش قبیلگی دست به اسپریو محکمه جای رفتن نداره باید تاجیکستان بروه این شوشتن پول در محمد ایوب شه 200 روبل. الله برکت تا شیر نر محمد ایوب بخی محمد ایوب باید بخی. اینا برادر نگاه کن. انا ایتا برادر را برادر اینا نگاه کن. بینین صورت شا بینین که حد اقل نیشن مرد بچه ها انا می تا دستگیری میکنن. الله برکت شون بتا بگیریم حرکت کنین دعوی تست کنین شروع نر. ای بابوش
با خدا پسین اما خدمت قپیدن خدمت قپیدگی دیپورت کدگیم برنامه خدا ما مردکم اینا مردکم با تیمبولی که بچه این ولی دارم Olimpek şey 100 rubl. Allah barakat tar. Jama Khonzoda şey 35 rubl. Qovat ba tawanoy Xudo dar umr jonot barakat ta Parvardigor mol ta ziyotar bigardona ki boz ziyotar partoy dar mikhel koroy khairiyavi. Allah barakat ta barodar jon. Bardaro ya harakati diga kinin dar shmo sadqa. Da kartay man est barodaro in kartay man est kartay hami khidi apa bugushon apa bishija apa bishi gavza bugushon Tinko bank Assalomu alaykum barodaro ina kartay xidmat خوش رو بشی خطن شانته گاوزن اپا جون خوش رو بشی خطن شانته گاوزن Впереди камера на полосу. ina kartay xidmat xudo برادرای تاجیکی مرا خدا یک همه کسا حجور جور کنه ای سر دستری یک دستری همه می بیویا این کارتا نه 42000 شده برادران خدا برکت بده تون پروردگار مرا همینجا دستگیری کرده است امتحان تاجیکستان برام پروردگار شما را برکت بده خب ما مردکم گفتی گپای ما مردکم خدمت دیپورتن کدگیم با خدا خودم میدانم خدای توی سر با تیمبولی که زنه کاری مقصد مجبور موندم من مجبوری من اینجا در آمدم اینه برادرم کدام افریدست اینجا آمده است خدا برکت بده تون پروردگار هرگز دست کم نبینه اینه 49000 شد برادر نمروی کارتش اینه در پایان نویستگی 910 479 05 84 910 479 05 84 تینکوف بانک های اینه خدا برکت بده تون برادر خداوند برکت بده زیاد کنه تون پروردگار برای که دمی غریبی دستگیری کده خداوند برکت بده تون ای حقورت کدگی و حقورت کدن گیره توکلتون به خدا چیز میگه بگه توکلتون به خدا خداوند برادرای ما رو نگاه کنه برادرای تاجیک ما هستن مقصد ما همیده چی میکنیم پروردگار برکت بکشونه یا حرکت کنه برادرای التیماس تیمبولی که زنی تاجیکه تیمبولی که مسلمان خدمونه یک یوردم که همتون ای بگردم تو می 54000 یک بو برم بدرم ببرم خودش توغره میشه نیا برادر جونو بیا رفتیم tak حسینو یو 389 روبل صبحالدین خی ایدیبک 100 روبل علیشیر 115 روبل ایلهام جون 100 روبل اهلدین 200 روبل محمد یوسف 300 روبل بو هم برادر پارتوف الله برکت شد ایلهام 100 روبل ریزویف 200 روبل فریدون 50 روبل امام مهدی 166 روبل برادرو اینا الله برکتهم تای شیرونار اینا نگاه کنین انشالله باباش بود میشه باباش انشالله بود میشه انشالله برادر عزیز نام فامیل خواهر قطعی یگم چیز در کنید با همین پراموی افیر قدی همیش علمه برو می همین دستام همین تمه که می برو میره که بنا گنگی یگم سوم شکرتی نمیجه برادر نویسته که بابا لانگری ما 10,000 پارت افتم 10,000 20 تا گازی میبینی 10 تا اینجا
اینجا فقط 500 روبلا حاضر میبینم حاضر 300 روبل 100 روبل تک برادر جونو در شما صدقه بگردم تو نه تا اینجا 10,000 1000 روبل عبدالجلیل عبدالقدیر 1000 روبل 1000 روبل حسنالدین 400 نه نیست دروغ میگم 10,000 اینجا نیست نه همینجا نوشته 10,000 اینجا نیست اینجا فقط سفربک 10 روبل دولتبک 100 روبل محمد ایوب نه 80 روبل پلوس 83 کپیک دیگه اینا برادر جونو چیزی که هست در همینجا هست برادرها یا 66,000 در شما صدقه شیروی نره گپ تو ندارم یا حرکت دیگه کنیم برادر جونو یا حرکت دیگه برادرو نه 479 05 84 برادر جونو تلفن ما زریادش کم مونده است در شما صدقه 50 روبل 100 روبل سیروج 50 روبل الو برکت تا انا اکا کیلو جون برادر جونو اونجا تلفن ما داوجا موندگیم برای سوی ازش برادرایی که در اومدین ای شهر مردوی وطن برادرایی که در اومدین زور تو نمیرسه حداقل یاردم کنین مورا لایک بمونین که اشتباه نواری مو پهن شوه پرستا بالای اکران ده بربزا لایک میشوه 8 حوز اینا میبینیم حوزیر کو 8,000 ساغروی قایتا میکنیم موجود گذارونده باشی برادر نمیدونم حوز میبینم حاضر میبینم حاضر 57 روبل حبیبلو نه برادر جونو برادرو 72,000 شد برادر جونو ای شرطون بینم ای در شما صدقه یا بور دیگه چخلی را میدروی میبره بست برادرها چی بیجا سومی کارونا واپشه ایشون ادو دسته میگن 8,000 چخلی همجا فقط 100 روبل 50 روبل 200 روبل 300 روبل موجود ای پویون بیو یا تاک حوزی ای بگردم تو نه انا ایرا مردکی میگن انا دیدی انا شما مرا با بگی دیگه جو برا با ما میرم انا ایرا مردکی میگن تینکوف های برادر جونو هوا تینکوف 500 دوست محمد 500 روبل عبدالستور 500 روبل اکمال جون 100 روبل رحمان 50 روبل جمال الدین 50 روبل خسرو 389 روبل اینجا برادرها بفیرو که این خیلی بوده 75,000 شد برادر جونو این در شما صدقه یا حرکت دیگه کنیم برادر جونو یا حرکت برادرهایید که نگاه کنیم برادر جونو برادرهایید که نو در اومدن خشومین برادر جونو التماستون میکنیم برادر جونو بولای همین اکران پروستا بزنین خودش میشه برادرها در شما صدقه ای برادری تو که خیلی سیدی الحمدلله شما صدا دیگه خوبه 76 تا ای بگردم تو شیروی نری الو برکتم تا یه حرکت دیگه میشه تا فخدین چو کدی دادم تن دک جایی نمیشه بکایا конкретно امروز چندم امروز 19 خطی شد گاب زن فهمید خطی شد گاب زن همش انیق که همش پوک زد دقیق کن بزا برا دیگه نیست اینجا جای خیلی نیست نه شد نیست دیگه اگه خش تابور اولاد اینجا هیچ که نیست پیچوچکا 24 ساعته ما برا ما اینا کارتا مرا برا باستا فرانسه چاپخان اینی هزار احمد کار نکردم I'm Jonagi. Tu prosto farò chat bis şu saat çıkar mı? Ne mi düşünüyorsun? Bir fayda suma cevap kimi dremire mekirim bak. Barodaro. جو bilet بگیرین کجا باید بره؟ دوشنبه آخه. کو بینش تقریبا فرخنده چند سومه با 21 من.
ولی از 36 بالاست ببینه دودم کی؟ ما خدمت شوهرم خواهر شوهریت نمیره وقتی تو نه مقصد بایدم روی کدنده تو اینجا سوما پریواد میکنی در شود فهمیدی خواهر گوش کن تو سوما پریواد میکنی در شود شود میگیره درمو اونمو جایی که حوز محکمه کوز محکمه چون کارتا میدودی انمو جا میگیرن سوما در اونجا پریواد میکنن تو تمام او میسول نمی هفته میویا سروکش نمی هفته میویا میسول میگه که فلان وقت روز دوشنبه باید نمی 10 نفر باید بروم فهمیدی خواهر این نمی 10 نفر میسول میگیرن جوابشون میتن میروم بلیت داره کامش که بلیت نداره جای ودا کام سوم داره اون مترو میروم اونا با میستن اونجا اخیرا دیگه او را نگاه نکرد سوما پریوادش که برا بزبر گلاکوت نگاه بین که دیگه تو اونمان دیگه نیست اینجا جای خودت نیست تمام دیگه ای کدوم ایرپورت بروم کجایی که ونوکووا گجای باشه نگاه کن دم مقصد ونوکووا ژوکوفسکی داماده ده گجای باشه گجا میروای شنبه گجای پرا 81000 برادر جانو یا حرکت دیگه کنید در شما صدقه شیر مردای وطن بگردم تونوخیه گپ تو ندارم برادر جانو چندیشون دو چه طرف اخری نه میتوه نه بگو مطرب بوارد نکنیم تو بچه شیطان نیستی 36448 نه 36 نه 40000 اینا بگیم نه 40000 نه برادرات دیگه میشه 35000 ها 35000 دارم بلیط میگیرم میشه نه طرف آخردین دلش با حساب بخیرش میمونده بس 35000 میگه اینا 35 تمام طرف آخردین پاسپورت خواره چی میکنین چینا مقصد ما خونه نداشتم مجبور شدیم همینجا اومدم قد شوهرم باشه بیست خیلی که خواهر ای همی خیلی ای همه تا داد ای اکه همی خیلی خواهر این حیات همی های اینا نصیب و شاید این اکه بلیت میفروشه میگیریم با تغرش میکنیم خدا خواهد شب میزنیم میره راست شد تا که بزبرد ایجا نیست خواهر ایجا جای خودت نیست اینا با گفته ایستم اوه ایشالا با هم رای خدا همی بزبرد تمام دیگه یکم چیز نکن شروع نار یا حرکت دیگه کنیم برادرو 2000 آدم نه مردم برادرایی که زورتون نمیرسه برادر جانو التماستون میکنم پروست همین لایکش بزنین ایشالا که جا هستن شیر مردو چی میکنن دستگیری میکنن در شما صدقه یا حجر حجوری دیگهش کنیم برادر جانو ای بابا لنگری من هم ماشین نو گرفتی را تکش ابرابود که کرن در کنه پت کلیک که زدن در کنه دیست یا گوتا زبارت جام کنم زبارت کنم برادر جانو التماسونه کنیم یا حرکت دیگه کنیم برادرو یا حرکت دیگه در شما صدقه گپ تو ندارم بخدو برادرو سرشید 82 دا اومدن ایستاده نه همین 50 روبلی دیگه خولی سلیلا هشکنه نوشه ایشالو تمام دیگه برادرو چند سومش جمع کنیم برادرو بختم حیران شده اوجه الحمدلله پولی بلیت شنبرو اومدی نه خیلی با گلاکوش یکم چیزی که دیگه بخره چند گلاک داره خواهد دتا بیم بابو خوار با اون گلاکوش یکم سوغاتی بگیره برا برادرو او 100 تاش جمع کنیم تیمش برادرو اوجه الحمدلله خودش چی شد همین یک حرکت دیگه کنیم همین 100 تا شوا برادر جونو با اون گلاکوش یکم سوغاتی بگیره برا طرف آخردین چی گفتی بشه اکی کسی به فرق خودت میدونه مخ اومدم الحمدلله زاروندگی میخوام که مقصد ایرا گالو با خودش میتا برادر یک خداوند پر میکنه یا حرکت دیگه کنیم برادر جون در شما صدقه شیرتون بینیم این نره نوخیه ای شما را همسایاتون نرای تقیف آخردین
برادرایی که زورتون نمیرسه برادر جونو یگان گپ ندارم پروستا بلوی همه اکران دا بزنین لایک میشه نمی بلوی تغییر فخردون دا دمش نمیشه بزن تمام 84 چروی نر بخدا گپ تو ندارم حرکت کنین دست شما صدقه شیرزاد ب خدا مشکلی تا آسان کنه اینا شیرزاد ب که نویسونده عبید 150 روبل فرهاد 100 روبل صدیق جان 100 روبل اکرم جان 500 روبل حسین مراد 400 روبل عرب الله برکتم تا برادرها عزت الله 100 روبل اکمل جان 100 روبل رحمان 50 روبل اهلدین 300 روبل نجم الدین 100 روبل اودینا او 97 روبل اودینا او 97 روبل حبیب الله 57 روبل سیراج 50 روبل محمدیوب اینجا مقصد که برادر جونو افتخار می 50 روبل برادر جونو یه حرکت دیگه کنید در شما صدقه ای بخدا گپ تو ندارم ده برادر جونو بخدا گپ نیست عبدالخالق 300 روبل عبدالخالق 300 روبل برادر جونو در شما صدقه یه حرکت دیگه کنیم برادر جونو یه حرکت دیگه زنده باشین شیروی در بخدا گپ تو ندارم بخدا پروستا گپ تو ندارم یه حرکت دیگه کنین انشالله که بهترین شیم لبکت بهروز جون الو مرا اون تلفنم در همین قدم بیستم که برادران برادرایی که بخویم بلیت ارزون گیره تولنگری اصلا реклама کلیپ کردала در یوتیوب میدوریم برادر تاجیک میزه کانال ما میدورین ابونه میشوین و بلیت ارزون هم میگیرین بلیت через تاشکент هست 20000 نرخی بلیت ای 20000 بالا میره تاشکент بعد تاشکент تو تاکسی میره تو خوجنده تو دوشنبه جو پوراتونا اینا ای برادر نسه اکا نمرات روی که نمره واتساپ ما +7 910 48 676 910 48 676 ام دیگه ویزیت کام باشه هم نشون میده ویزیت کنم یا ویزیت کار اسکرین شات میدن از جوش دم میگیرین بعد لوبو رو زنگ میزنین یا بر اسکرین شات نمره یا که در تلفناتون ساخرن که همین کدام وقتی که در کوشید بلیت در واتساپ ما زنگ میزنین رحمت آباد باشه کسی دیدم پیشکام همش میگه اصل دارم کم مونده 10 کیلو 12 کیلو اصل مونده تمام فقط واتساپ داره در واتساپ در این نمره زنگ زنین کلیچور کردن شده بخارا هم داریم ترمز هم داریم تاشکند هم داریم سمرقند هم داریم خوجند هم داریم تمام روی زمین داریم که جای شما بله در کره یعنی واتساپ من در زنگ شما خروش میکنین بوشی خریدگاه کیف برادر جونو تلفن ما ده ها تور موندگی ما زنگ زده استن او را ایخ چیز کردم یا حرکت چشم چیکار یا حرکت 90000 برادر جونو یا حرکت دیگه در شما صدقه ای داش ای شما موماتون رای موموهاتون رای موموهاتون یا حرکت دیگه برادر جونو یا حرکت دیگه بخدا برادرو گپ تو ندارم
ای شروع نه بخدا حرمت میکنین احترام میکنین دستگیری میکنین کو فیلم زنگ نزنه که ما کشتم میگه بعد بخدا دو گپ کشتم ندارم برادر من گفتم بسم الله از چور میکنم واتساپ نیست که در واتساپ زنگ زدن عقلتون بعد عبد میداره بگم که در واتساپ بعد فیلم در وقت فیلم جنگ نکنه که نمیره مونده آدم میپره برشی زنگ زد سیمورا چور می ادینوک لبا اکا سلام علیکم. علیکم سلام اکا ادینوک سوز خوبی صدای اکبر سلامت. میشه رحمت برادر جون شما خوبین میشه نام نمرو تا یا جو آشنا داد ما یا ویدیو ابراهیم کرده بودم برای بچه‌های تاجیکا برام خبر خود از زنگ زدم که با فهمو ایش دبی یک نگاه کردم عمرов نمره واتساپ چی مسئله ده 676 در واتساپ زنگ زد چی مسئله ده ویدیو ابراهیم کردی وقت یاد دنگالم اونطوره ویدیو را در اون گروه آشنا پارت افتاده بودم آشنا تا گفتم ویدیو را پارت آشنا دید ویدیو را دید گفت امو اکای دنگاری ده بار زنگ بزن کمارا پارتو بینیم ویدیو تک برادر جونو یا حرکت دیگه کنه ای شیروی نره ای در شما صدقه ای در 91 برادر یا حرکت یک دیگه حرکت کنیم برادر یک کم تری که دیگه حرکت کنیم برادر جونو در شما صدقه برادر پارتی کنته بله برادر جونو بزنه بعد فیروزی وقت برادرو لایکاتون 2000 کنین همین طوری سر تغه فخردین در بزنین همین خیلی تایی ستایی برادرو طوری سر تغه فخردین در همین تایی ستایی بزنین لایک زیاد میشوه همین ده تا سه تا بزن تموم یا حرکت دیگه کنین برادر جونو داشمو صدقه یا حرکت دیگه ایشالله که قریب شید بسیار دارم خیلی نمیره شما کده بکنم یکی هر کسی که در اینجا دشتم کرسته دشتم نکنه من 11 یکون تا نیستم اگر اپا یکون تا در وقت جویدیم سور شده باشه پول شدودگیم به پول اپاتون سور شدگی نیستم کاغ نده پول شدودگیم اشکاموش و رستوران بوده موزیک الک فیزو خراسان برادر شب و چتا بیار پیش من بعدی که اپاد نشید اپاد شو داشته پای گوهر پای گوهر دا گفتم که نمیره شاید تلگرام شما گفت زگین خیلی پای گوهر انسان خوبه مثلا نه خیلی را گفت نمیتونم پای کسلی اگم چی را ما چکده میتونم بخی می ترسن نمی بخی خواهر نگاه کرد حوز نمی مومنتی که رفت نمره اسکرین شات ده که زب سیدن در تلفن تو کدوم زن زنی بعد فیلم بعد در نمی تمام ماشینی میرفتیم میدونم نگاه فهمیدم مقصد برای همون هیچ منشانه بوده برای ما هیچ منشانه بوده ولت بارا میگوی که ولت میگوی که یک گپوی گفتن که من دیگه نمیدونستم ویدیو را بخوام روی روز تهمت میکنه کسی همجا من داشتم کرده دونه که اوچه همه تمام سوار شم اوچهاتون راست خواراتون مسکو دایم گفت ما تاجیکستان چیمون فرما یکیمون مخفر شکل نمیتونیم انا این مامنتو انا خیلی خوار فهمیدی بعد گپ چپ لیش نزیوتی میشون یکی چی همی تغییر فقرده نه چی قاقام دو دیسی شد 92,000 برادر جونو 92,000 یا حرکت دیگه کنیم برادر جونو یا حرکت دیگه برادر کسی که 5 روبلی دیگه می پارتیا پیلوس بنایسونیم برادر جونو یا حرکت دیگه در شما صدقه برادرایی که زور تو نمیرسه هیچ گپی نداره برادر پروسا بوله اکران ده بر بزا خودش لایک میشه و ایشالله با اون رخدو میاد تایر فخردین که جوشید سیویازت به حد یا که برادر سیویاز ما چی خیلی بافن سیویاز ما سوده او داگ جای بود که سیویاز اون دشمنش بکن دیده چی خیلی سختش میرسه ساغره این مایم دشمن میکنه خواب میکنه زورم یا بعد یکی اگه گفت تو نگم بعد میگه اینا دشمن کردی
سعید شو نه 200 روبل سفر مراد 100 روبل. برادرو یه حرکت دیگه کنین در شما صدقه. برادرویی که گپ نمیزنین برادر جانو چی با میبروین افیر در شما صدقه. برادرو خواهرو دودرو التماسون میکنیم یک حرکت دیگه برادر جانو یک حرکت دیگه. دوست مراد 100 روبل. برادر جانو یه حرکت دیگه کنین نمرو پویونده زکریپیت کرده گیاید. الحمدلله برادر جانو یه حرکت دیگه کنین برادرو التماس برکات بابا جان علیکم السلام کجا که جان سلامتی خوبه که جان سلامتی دکتر ما که جان در حق دعا کرده استیم که جان من چی گفتنی بدم که همه آدمایی که خیر میکنند پیامبر خدا صلی الله علیه و فرموده والله فی عون عبدی ما کان عبد فی عون اخی. الله همون بندهش یاردن میکنه که او بنده در یاری برادرش باشه. آنمی دستگیری ای در روز قیامت انشاءالله که برای ما شما شفاعت میشود. فهمیدین اکو؟ با همون خاطر برادر اهل اسلام همه یجاهه باشین و اعتصموا بحبل الله جمیعا تفرقوا. شما میگم که در اسمان الله چنگ بزنید تفرق نشین دوست بدارین هم دیگرتون. علال خصوص همین اکای بابا در شما نکنین انشاءالله که ما هم با همراه هم شماییم. الله با شما را نگاه بداره اکا در حق مدعا کنین. خدا حافظ اکا. مال خوب اکا جان. نوی من اکرم خوری اکرم خوب. زنده باشی. سلامت باشی اکا جان. من دوست زنده باشی اکا. چیزی گفتنی بود که برو الله برکت تا اکا. خداوند در عمر جونت برکت تا. ماشاءالله انشاءالله همیشه انمی افیروی که ما میگذرونیم هنمی برادرو ببرویان الحمدلله ده تاسیه تامی تا امر معروف کنن انشاءالله که نه دشنام حقورت میشوه نه هیچی. بگن که هر یک کسی که خیر میکنه حکم خیری که اگیش در او دنیا چی است چی ثواب میگیره و با همون خاطر برادر عزیز این بهترین است انشاءالله که مثل هنمی خیلکو ببرویانه امر معروف کنه بفهمونه که همی خیل کندر کن. الو برکت امتا. علیکم السلام آقا. علیکم السلام. تو خوبی؟ اما خوب؟ الحمدلله خدا را شکر رحمت شما نازین خوبه نکن. شکر. بابای لنگر هم خیلی دمه یکم تره کار داشتم نویسن باور که دستم در که دپایم 93,000 که دکن 93,423 برادر جانو یه حرکت دیگه کنید در شما صدقه. خب اکا گوش دوران بابای لنگر مخته دونوش دارم برای گپ زدن تاش توی کاره که از تگده 300% بلد زوری باید کده سیاد دوشیم یک کار دیگه است که باید بکنی همی اگر بتونی همیشه بتونی پگو خب یک گودکچه مردگه 7 ماه 8 ماه بچه در مسکو مثل پالجان کتی اوچش من اوزی در کوش آمه پارتومد نمره اوچش در بگی گپ زن گودک مردگه شوش محکمه امی قدر بچه ها در گروپ از در اومدن از 3 روز پیش ازدواج کردگی بدن در اومدم ازدواج کردگی را گفتم مقصد در جاشون شنودیم توش تو دکترک امی سری گودک مردک توجیکستان روی کداش نتونست امی سری مردگی گودک در بالنیسه در مورگ یک آدم در کار دکمنت رسیس که داشته باشه گودک جابجا کنم من دکمنت ندارم توش تو اوجا بخیزم برم یا که اگم چی گپ زنم حکا نمرم در ببرو بگی نمرو شپارده من نمرو ندارم
بگی نمره ما بگی نمره را. یک سکوند. یک سکوند. نمره را گفتم. 920 920 داش 892 892 داش 0108 0108 واتساپ واتساپ اکا ها واتساپ دا بنویس ایشالا با هم رختم ما جواب میتم ایشالا میگیریم رویش میکنیم بے گپ نه پروا که امی تема را بین با ما در خدمت دل نبو یک تема دیگه دارم التماس اوام دیدن داکو حتما اکا ایشالا هیچ کی کار بوچیده گه بے پروا اور الان نگهبان کروچی می نویسم خوب اکا زنده بود خوب اکا مایل خوب اکا برادرها خواهش میکنم برادرایی که زنگ میزنه نمره دا التماس فقط بنویسید من همین شب ساعت 10 شب زنگ میزنم میگه اکا چه خیلی سوزی میگم میشم رواد اکا بکوری چخ چخ کنیم زیخ شدم برادرها من نمیتونم شما مرا پراویل نبفهمین شما مرا کار باشم این همین چه خیلی که اکای نبرو اومد گفت که همین کار تا بگو واتساپ تا بنویسون تمام کار تا میبینیم مرا بعضی وقت زنگ میزنن برادرها شب 2 شب 3 شب میگه اکا چه خیلی میگو میشه میگه قچق چخ کنیم اکا نمیشه برای که این روزها مرا همین خیلی زنگی میزننم که اسپید نمیکنم برادرها دین ما یک سما شما را ایشون تو بودم که شما مقصد بیننده برادر عزیز برادران نگاه کنین ده نگاه کنین نه نگاه کنین ده برادران نگاه کنین ها ما اینمیو ما دا می نویسونن اینا نگاه کنین برادران من اینو را اسپید نمیکنم ما این خیلی برادر عزیز اینا نگاه کنین ساوزن ما این خیلی برادر جونو کو اینا با خاطر ما شما را ایشون دو دستم که برادر جون شما مرا پراویل نفهمین شما مرا پراویل نه هیچ که مردم مرا زنگ میزنن ما اسپید نمیکنم برادر جونو انا نگاه کنین رنگ هم واتساپ که ما ایشون تون دادم برادر عزیز ما 3 تا واتساپ دارم 3 تا اونا دیگریش در اونجا زنگ زیستن اونا ایشون تم اونا حوزی زنگ زیستن یک از در واتساپ یک از در نمبر زنگ زیسته اون در طور مقصد برادر عزیز ما را همیشه بسیار زنگ میزنن ما اسپید نمیکنیم 3 تا واتساپ های 3 تا واتساپ های برادرها 3 تا دیگه تلگرام عیناً توش سم همین خیلی همین میپروین مینویسونن برای برادرایی که اسپید نکردیم شما فکر چم برادرها 6-7 منوت گلاسوای روی کردن خواهش میکنم کدام وقتی که مینویسونین کو برادرها نگاه کنین همین قدر بنویسونین ما اوج در چی میکنم نم قدر بنویسونین که سلام علیک مسئله همین خیلی کار فلان خدمت های یا که فلان کار های همین قدر همین قبل بنویس ما اوج سرازه میبینیم میگم که همین کار شیدنی یا که نمیشیدنی برادر شما پراویل نفهمینده برادر جونو برای بسیار زنگ میزنن ما دا چیت بدرو دا کارتات بدرو برادر جونو 95,000 شده شیروی نار یا حرکت دیگه کنینه در شما صدقه یا حرکت دیگه کنین که ببریم مای میجا پرویز نه 123 روبل صدیق جون خی 20 روبل میرزا مدین 200 روبل خدایداد 90 روبل عزت الله شه 200 روبل دوسمراد 100 روبل سعید شاه نه 200 روبل یا حرکت دیگه کنیم برادر جون در شما صدقه برادر عزیز یک حرکت دیگه انشالله که قریب اومد بیم برادر جون یک حرکت دیگه یک حرکت حق خدمت چین چی کلیشین اگر کنکوی دگذشته نه حق خدمت چند سومه سگره و دلیل چی کردی؟ نه او دلیل نکنین چی با او دلیل میکنین برادر ما حق خدمت ندارم من اگر از یو سوم بگیرم گهی گولک هم یورا بخرم 2 گولک داره 2 گولک بچوره در تاجیکستان 6 دست پیس پریو ما بیو ای سوم بگیرم مرا رکلام هم بگو
ما بیام یکم تجارت داشته باشه رکلامش کنم برادر، بعد بگومد که حق خدمت ما چند قدر میشه. از این مدى حق خدمت در کار نیست. فهمیده نکن؟ سلام علیکم بابای لنگری. علیکم السلام برادر. و علیکم السلام. ساز خوبی برادر. یا حرکت دیگر کنیم. نو در آمده. برادرای عزیز، برادرای عزیز، برادرایی که نو در آمده نگاه کنیم برادر جنوب. برادرایی که ما پوگزا ببرو، خوار پوگزا ایجا ببرو، ای زن و دای سر نو ببرو. من تا یکم کارخونه داشته باش، یکم کار داشته باش، یکم چی باشه رکلام هم بگو، من بگومت که حق خدمتم چند قمیشه. این خیلی حق خدمت نیست. میرم رکلامت میکنیم. چیست در رکلامت؟ چی بانه برادرم؟ مگازین تا فرقش نیست. صغیرت نوس میفروشی، تلخون میفروشی، چیزی میفروشی نمیفروشی. همین خیلی از برات. اوه بواب که خدا شری ناری در شری نار 96396 یک حرکت دیگه، یک حرکت دیگه. خوار من چرجان یک مینوت همینجا میبرورمت برادر جان. اکران کلام باشه همین خواهر بفهمونه که همینجا با برادرها بسیار چیز کستن، بسیار خوب میشود. باب نیست مالک بچو بابای برام گفتن که لنگری رو دستگیری کنین هم وقتش باشه انشالله همین به نزدیکی در تچین 3 روز 4 روز چقدر پرابلم های و یا دریاجویی حل کردیم. این بهترین خیر بهترین کار اسم شریف تو به وجدان پدر ملت 1% کاری همین لنگری رو بکن و بگیم که گاو بدونیم ارزه در ناموس استغفرالله از پیزور گفتم به ناموس به وجدان خدا زده. من وقت با پیش دیگه کنیم برادر جان. الله برکاتم بده. ولی برای مردم تاجیک در کاری در خدمت خلق باش. خب برادر جان گپ نیست. زنده بود. یک بار دیگه قبض به خواهر بش، یک بار دیگه قبض بگو از کجای شوهر در جای برای چی بوله اکرام رو مدیم؟ من شهر نورای می باشم. شوهرم در اسپیس پریو محکمه 2 فرزند دارم. مقصد در کوچه ماندم. هم یک کار التماس کردم که دستگیری میکنین. خدا برکتش بده تا اینجا را با اومد. بسیار آدما نویساندن که چو این ماشینی که ایت مقصد هر چی بیچو نویساندن مقصد یک با چی نکرد خیست آمد تا اینجا را می استفاده را نشان داد. پرت افتم. خدا برکت بده تا برادرای عزیز همه ما را شما دستگیری کردین. خدا شما را برکت بده. خداوند کریم پروردگار یک دادین 100 بده تا الله مهربان. من مقصد دمی غریبی که چیشیدم روی اکرام برآمدم. پروردگار شما را برکت بده. تمام خواهم. برادر عزیز شنویدین مقصد چی سیتواسیا های خواهش میکنم برادر جانو از این حال خواهر شوهرش در سپیسپریوم های برادرایی که درومین بعضت فیدنه دختین بعضت گفتین ایوون است از دیگه خود برای ما اگر چینگیز باشه خود برای ما خود کسی که باشه نباشه وقتی که از ما برادرها یوردم میپرسه میگه که کمک کن ما یوردمشون میکنم برادر از خود کسی که باشه نباشه با همون خاطر برادر جانو ما ایرا وقتی که برو مادن ماشینی گفتن ما همونجا خیستم گفتم که مثل پراجن پارتین بین در حقیقتا ما او برادری که ندیده بودمش و برادری که در اکران غلطی ده ما ندیده بودمش نه که الله شاهد است که خداوند خودش میدونه که ما گفتم که خواهر مقصد تلفن همون برادر بگیده ما مثال بگیرم بدرم ها شتاب تلفنش شکستگی مقصد نگاه کنیم برادر جانو راست اکران هم بالای اکرانش اینها بالای اکران شکستگی وقتی که نوار که کد نوار بزه بد خیره طوری یک بد ما تو خواهر مردم سامنیوات سمیکنن با یکون گپ چپیلیش نیزیوتی در پای ما میپیچونن برای هم خدر گفتم اگر ایلوچ بوشه خلکنین خشو میشوم گفت ما ایلیش با همون خاطر تلفنی او را گرفت تا اومده ما هم ندیدمش او برادر خطون دیدین اونا برادر خطونانی دیدین در پیچور چیکار کار میکرد مقصد اکا گفتم تلفن کنم نفهمیدستان چرا ما اکتیر بدرم
خیلی خیلی ایجاد شکلت همه یکم جدا اومدگی نه هیچ گپ ندارم ما گلاونی اومدم گپ زدم ما گلاونی اومم حتی ایشونش دادم دیدین برادر جونو که مقصد چخیله برای آنها برادر عزیز زنده باشین گپ ندارم بله برادرها کارتا تینکوف های الو در عمر جونتون برکت شما گفتین ما خستم اومدم نکی گپ نه شیرین نه بخدا گپ تو ندارم الو برکتون تا خوار هوی که کوچا برادر عزیز کارتا تینکوف های 910 479 05 84 نمره در پایان закрепить کردگی ای برادری که نویسنده است که 50 در 50 میگوی که اگر ما 1 روبل همین را بخرم الله در لعنتش مرا گرفتار کنه نه که تو تهمت میکنی برادر اگر تو در حق ما که تهمت کنی الله تو را در لعنتش گرفتار کنه این هم خطر برادر عزیز ما دیگه تو را هیچ نمیگم اولی افیر تماشا کنی که چخیل یک فتنه کلونی دوختین که سبحان الله با یک جا هر یک از بخدش آبرو دارده سبحان الله برادر عزیز 97,000 916 یه حرکت دیگه کنیم برادر جونو الله برکت امتا صلاح الدین 300 روبل عبدالخالق 200 روبل الله برکت امتا برادر پرویز نه 123 الله برکت امتا برادرایی که کیره اکای شیره نگاه که نویسنده که از نامی برزگوه سلام نشکرید شما برادر جونو یه حرکت دیگه کنیم برادر جونو در شما صدقه گپ نیست نه گوش نمیکنیم برادر رو ایشالله با هم رای خدا کو نه اینو کو اینو گفت جمعو برادرای چی که سوخته میمورنی ها سوخته ما در کارهای دیگه در کار نیست برادرو ما در کار نیست جنگ دعوا هورا این همی انشاءالله این همی نگاه کنید که حوز این همی کار که بود کردیم اما خواهر میروه یک عمر در حقم دعا میکنم ما در اینی خوبه ما در کار نیست دیگه کرو فهمیدین ماشین دایم شاوکارم برای همین طوری میتوه خواه لنگری گفتنی همجا اتش نویسونده که همون صغیره که وزی برامد که پیش رفته این پاک کدون گو باور نکده همرا پیسه که شوش های همین شوش نام فامیل چه اگر گفته تونه هم دایی فر بگر که شوهری من همین حدومه دست پیسپریام های این پاتا تمام میگه با میزنم صدا چه داری؟ فیلتانی باید پسله نیم مینوسه را بکوانده و هم نمیدون خیلی مردم هایی کنجزوده خیلی گپ بزنه نامش کنجزوده امید بدسته اون همون آدمایی که پرش دارم پوست همون یا بدونه موده بفشه ما همین دنبر اختیم و در یاردم یا یاردم فیلم و تیاره یا دیگه نمید ما هم دمی یک شهری دسته پستیانه دبرتم ما هم برای خواهد یاردم پستیانه دبرتم اکایی هستی هستن که اینو دیگه گب نمیوان همین میفورشون که فتنه بدوزن میفورشون که همین جنگ دعوا بدوزن اینو نمیخیلی اکا جون اینو را ما باید پوش نکنیم بله زنده باشیم میکنم که خیلی چی پیگام نزنین و همین در روی خودم باشین چی مینیسیم پس نمینیس میکنم که با پیلش میبره این همین رنگ اوزیره اینا اکایی آدمای چنش السی میکنن این آدمایی که خیلی فتنه میدوزن اینو ها نمو بدبختان میوین همیشه اگه من نمیشونم نگیرم این معلومه معلومه در حق ما دوست ماشینه کلان حجم دارین انشالله اگر هیچ کس هم محتاج نکنن امین اگر اهمیت داده باشید برادرها اگر اهمیت داده باشید یک تبر آمد گفت من مولویم گفت نگاه کنین ده گفت من مولویم گفت اکا زبور تا استانوی کن گفت همین زبور گفت دلشش من خودم جمع میکنم زبور یک 70-80 هزارش مونده بده لیکن نکرده روش سیاه گفت مولوی هم خیلی چور نکرد که
بعد ما گرفتم ویدیوش کردم. نگاه کنید که برادر عزیز، وقتی که آدمیزاد، وقتی که انسان از خدا نترسه برادرها، هر کاری را بخواه میکنه برادر جونو، هر کاری را که بخواه میکنه. برای اون قدر سفسطه های خدا به خبرها را گوش نکنیم. شما گفتیم برادرها، ما اومدم اینا جوش بنام خدا قسم همی شما هم نخواهین، ما والله قسم همی را میبرم خدا میگیم روی شکنیم. اینا جوش بسم الله الرحمن الرحیم. اینا اونا خواهر خداش اینا چیکار کردن در کورت. اینا جای ایجاج دیگه من نمیدونم برادرها. اینا جای ایجاج اینا دیگه من نمیدونم برادر عزیز ما چی بگم چی نگم. کسی که دیگه چیزی میکنه نمیکنه برادرها، اگه توکلشون به خدا، اینا را دیگه گوش نکنین، اونا را دیگه عموما گوش نکنین برادرها. هر چیزی که پرتافتین خالی سلیلو بگین که پروردگار ما به خاطر خودت کردیم، در آرزوی خودت کردیم. خلاص این همه قدر گپ بگیم برادر جانو، تمام. خواهر دیدن امروز، اینا امروز دیدنش، اینا امروز در همه جاهای اینا. اگر مشنیک باشه فراموش نکنیم برادر عزیز، اگر مشنیک باشه یا پگه میبینینش یا که روز دیگه میبینینش یا که روز دیگه میبینینش. مشنیک مردم فسکده تو میخره ایجا میدرویا ایوجا شوجا میبره. اگر خود میلیون هم اینا بگیره، خود میلیون هم بگیره چی میشوه؟ هیچی. همین مشنیکی های میروه جورا، حرام به حرام میروه. فراموش نکنین وقتی که یک کس فن کردی سومشا گرفتی، یقین بدون که او در راهی بد میروه، زهر تنت میشوه، او میروه. برای هم خب برادر عزیز امروز دیدینش، اگر که مشنیک باشه با میبینینش که با یک هفته پس میبره، خود یک ماه پس میبره، خود 2 ماه پس میبره. این 100,000 که ما و تو جمع کنیم میتیمش برادر جانو، این 100,000 هیچیش نمیشود، هیچیش. تیمبولی با هم روی حرام دکو در بین 2 روز اگر بود نشید بر پدر من علت، در بین 2 روز. برای هم برادر عزیز هر یک تمون خواهر داریم، هر یک تمون اپا داریم، هر یک تمون زن فرزند داریم. زن فرزندای خودمون فکر کنیم، اپا و خواهرای خودمون فکر کنیم. در کار نیست فتنه ندازین، خواهش میکنم فتنه ندازین. میبروین در دیگر ملت ها میگن که در دیگر ملت ها برومد، میبروین دیگر کرودا میگن در دیگر کرو برومد. التماستون میکنم ندازین فتنه، هر بدبخت را گوش نکنین. این همه قدر گپ داشتم. خوبی دوستان سلام علیکم. الحمدلله کاری مادر بچینم برادرها اینجا شیروی نر بچهای نورک این اینجا الحمدلله کمک کردن. مادر چیکو کردن بلیط چه خریدن روی اکرانش نبر آوردیم. ماشاءالله بهترین. ماشاءالله اینا با یک کار خیری دیگر اون در اوجا با انجام دادن. ماشاءالله بهتر. الحمدلله این مادر به جا دست مونده بود. کلا با یک جوشی پیش بزرگ کلمه الحمدلله خلاصا نشون نمیته مادر کارش بچی دوستم گفتم که از انا کی جا هم شهری ما بود است. الحمدلله کارش بکردم شهری نر بدش کردم محمد بدش کردم جا الحمدلله. دوستم کاری خلاصا به تشویش محمد کوروش باختشان. بله الحمدلله به تشویش کارش بکردم ان شاء الله. کی اپا جان شما چطور نپارتوی پاسپورت از دعوت سبام نپارتوی او کپیچا جاز بلیت на тугру میکنن. خب возвращение پاک مگرم برای بعد возвращение گیری البته بله پاک اوش که کار شما مادر جون. خب شما چیکنی برای اوجون تو نکنی بعد میگیریم روی چون. خب بتاش تمام ما خدا بچو دو معلومه بگه کی این ایسونده کلونی بارزاگوو اوفارین ترا میگه چی تیورو چی گفتی؟ اوجا چی گفتی گوخه چی؟ آخه اون روز در افیر چی گفتی؟ ایتر اومده میگه سلام بارزاگوو اوه یک دشمن اکنن گوخه هر چی بگم چی
برادران تینکوف های شروع نه تینکوف سبربانک نداره تینکوف نداره برادر عزیز سبربانک ای خدای اولی سبربانک نداره تینکوف های برادر جونو یا حرکت دیگه کنین کسی که 50 روبلی دیگه میپرده ممش نر برادر عزیز میدروم در درون کارتش میدروم شما ببینید که همین گذشتگی باشه که دیگر نگم تونده برادر جونم یا حرکت دیگه تینکوف های برادران 910 479 05 84 کسی که پرتوف مردک بور یا پیلوسک نه التماس یا حرکت دیگه برادر جونم بعد برادرای عزیز همین دستکوت نه در همین بالای سری کل یکی بجون بزنین که شو بیاگ لایک شوه بخیزه شو بخیزه اون نگه دیگه مرا کل نگی اونجا پریر سر پاس کردن امروز برما دیگه بابوجان کرساب چکنی ای برادر الحمدلله ما این همجا حجامه داریم تینکوف برادران زکریپیت کگی نمرو 910 479 05 84 تینکوف شروینر حجامه بپلایی نه حجامه پل قطعه 2500 روبل سه کس میاد ده کست با پل شروینر اینجا هیجومه های هیجومه اکای کلی بو بجون دیکن خلاصه کاری مادر بود چی دوستم این مادر شخصی کارش بود که کاری بود کریم موزی انشالله باز سهری وزرشه نرود که میگرد ایدمی کار برش میشه تمام انشالله گاب نیست گاب نیست لبه علیکم سلام افاده لبه میکروفون تا کش نه خیابتم پاپا یا چیکار میکردن؟ خب اونجا رقص میکردن من نشدیدم چی مسئله خطه؟ خیلی مایلو وقت من نگفتستم اپا اگو مسئله پولای چیتنو چیکو کندار کنم خیلی بگو اپا پرتو خب پرتو من هم دادیم در تمام جا دادیم میگن ملیسیان روسیه که قطعی همون چیزی خطانی کارا بود کنین بچه تو چی خطان خب پرتو مایل خب مایل پرتو کنیم تصمیدیم برادران پرتسته 910 479 05 84 برادر جنوی حرکت بلوی حرکت با پیش زنده باشین شیر تینکوف های برادر ها تینکوف زنده باشین برادر جنوب بدرو دا کارتر بدرو خواه برادرو کومید که زورت نمیرسه یگو گپ ندارم پروست همین بلوی تلفن در لایک نمیدید همین خیلی بزن خودش لایک میشوه سب احراج برادرای عزیز لبه اکر سلام علیکم علیکم السلام اکر اوه لانگاری سوزی خوبی سلامتی خوبه میشه رحمت برادر شما نزده خوبی نکر الحمدلله برابر همین یاد چیز بود گفتم خطی دیگه بزنم چی داکر چی مسئله دار این مسئله نمی یوتیوب های مسئله نمی جنگ رازبور اینم یک همونی جنگ رازبور ایجا دیگه تیم رفتیسته مونی جنگ رازبور اکر همه یوتیوب دامید روی فقط همون اکا مونی جنگ رازبور در شما مرم در شما صدقه اکا جنگ رازبور مونی برادر جنوب ماشاءالله الو برکتتون تا برادرو اینا صفرشا نگاه کنین 103,832 روبل برادر جنوب اینا 103,832 جزاک الله خیرن الو برکتتون تا برادر عزیز ما گفتیم 100,000 خوهر خوش یک رحمت بوش که خلاص نبریم که بوجه آمد کنم باید نبود کنم خدشون چی خیلی که خوهر شیره ازا رحمت کلام برادر پروردگار برکاتون بده خداوند یک دادین صد بتتون
مقصد ما را دستگیری کردیم. پروردگار شما را برکت بده. با یکای لنگری خداوند برکت بده که مقصد یکم اپید مقصد بسیار آدم چی کردن که مقصد ماشینی کلیسا چی کرد تا همینجا را آمد همش دید. تلفن هم دید شکستگی همش دید. اون بچه را هم نشان داده. مقصد خدا برکت بده کنه برادر. خداوند اشما رضا باشه. برادران خدا نگهبانتون باشد. شروع نه خدا نگهبانتون باشد. در امان الله باشید. من اینا میبرم مایده ایپای کار برو میشوم که زنده باشین. گپ تو ندارم. شروع نه خیلی کدامید که بخواین یاردمش که هیچی گپ نداره برادر عزیز. الله شاهده که خواهر مقصد یک پلاژینی ده هست که سبحان الله شما باید بفهمین برادر عزیز. هیچ کنه میکنه کارتا خدشای نمر خدشای مثال زنگ بزنین یاردمش کنین. من اینا تیارم که لوبای وریمه زنگ بزنه بگه که اگر که بعد اگه جو کرد الله شاهده که میبرمش. یکم پرابلم نیست. این مسئله است که گفت که همون گپا که نو پرابلمه. خواهر مده جواب تمام برام به ویجاب گردانم خواهر. السلام علیکم. آوازا نیست. آوازات نیست لانگری. حاجی آوازم نیستای. اینا نو پیدا شد. اینجا میگم ایسترا بود دستای. طرف ایسترا دا ایسترا چی؟ پرپو. نه. نه اوجا پیچورچکاش دستای. ها نو طرف. ها پنوت باکتو ها. کورو تابین. ببین مسئله بردن داد نداشته وقتمون همینجا تشکیل نمیگیریم. بعد پرابلم نیست. پروستا فقط همون چی را نگاه کن. شد خطی گپ زن بگو که همه خیلی هم تاری 35,000 پریوادش میکنی او خچون اینجا میره تو را اجداد نکن که اون نمیشه. تو بگو قطعی برای خیلی نمیشه. بگی کاربار تابین تو بزبره شد عیقی بعد بیویا. خب پنات با خدا نگهبان. خب مالی پنات با خدا مالش. خب مالی
ای مهنت کردی اکه لانگری الحمدلله کار بچید دانو میختم برم راست ماشینی کش گفتن الان شوید برادر حیاتی همین دختر میسوخته بانو میخدو حیاتش میسوخت یک عمر ماشینی کش میگفتن سبحان الله یک بعضی همین نوجوان مردا هم خیلی انده یا تورشدا زال بده چورچکا پشت چورچکا بلوش زال بده بچه های یاش بسیار هم می نویسن اقلاشون دروی باز ساز میشه میره کنشن در کار نیست همین کارو بخدا در کار نیست ای بچک یک انسان تیمبول زن هسته بنام خدا حیاتش یک عمر میسوزه نگین همین گپورا نگین چیزی که فکت ندارین در کذب ندارین نگین سخن هر کس گوش نکن بخدا ایوب دیونه میگن بعضش ایوب دا میگذارونه الو میسوزه الو ایوب ما نصرانیان الو نباشه ایوب تماشا میکنم نصرانیان زور میشه علیکم سلام اکا زنده باشی برادر جون گپ نیست حالا برکت است شیروناری دنگره گپ نیست زنده باشی گپ نیست اکا گپ نیست حالا برکت ده اومی زنده باشی شیرینه بای اصونه برادر درون در اومدن اصونه انشالله یگون کنی نداره تاک اینجا هم ما نوشته سایکی پرادکتا میگیرم گفته وعده کردی پرادکتاش بگی با این گفت کمیده نومی اما قضا بستن بانوی خدا بستن زنگ شدنه که چی میگیره چی گفتیم ای بستن هوای راست اکد میگیم گنگ ندارم شاید خودش میگیره که نغز نیست در اینجا پوبلیکا اینجا گفته هستم گودکای بسیار هرچی نویسته میگیرم نه خود به شما بخدو میگیرمش نه ما والله قسم ما یک نیمودمی که ما سهم خدم گذاروندگیشم با پروداکتش میگیرم بسین ازبکو چی میخره یک مینوت گرفتم بود ساغر شما ساغر شما حاضر راست میگه نه بخدا راست میگه آه براد من تاکسی چی من ای کار امروز موندم ای روز ای ورم کمی افیر که دیگه همینجا شتاق کار مرد ساغر میگم همین کشک مرا همین هد دار آوده میقفل باید بعد شما که تاجیکستان نوشگی بشه خدا زده نخود تمیخ نومرد باشه الان این همین خورد کنید شما نکن این همین تاجیکستان ای سر همجا اقرارات کده سای نداره یگان آدم همینه یگان کار کنه کشتاب نتونه نویسته به خدا نومرد نشین این بعضی ده چیم نومردید دادا اقرارات نکو بارودا و خدا خواستم سالیم عقل نیست یا خیلشه ای مردک خیس ای کی میگه جا آمد نمی افیرش نکشته کارو بود تا ای خداوند شرم کنه نه سلام ای مومین آباد tak
زیارت حیدرov همجا برادر نویسه که اکای لنگ زیارت رحیمов اکای لنگری بخشش ما خط حقارت میکردم نه من نفهمیدم که خودت مقصد موجیک بودی بخشش پرسیده شعر اینا انشالله با امر خدا چی ندارم ولی شما با خوبتر میفهمین فقط انشالله که هیچی گپ نداره این خیلی مومنتو میشود نه دلنشش با خوشتر میفهمین انشالله ما گفتستم که برادرم من حق یک کسا بخورم الله خور ذلیل میکنه تیم بوله همی خیلی نیوزمنده ما برادرم ای بچه ما الحمدلله ای بچه ما دورم بچه شرطه من شما را ایشون تومتم که ما چی دورم و چی ندورم ما دورم الحمدلله پروسه خیلی راه اکای تویر تاکسی ده هر خی 4 سوم 5 سوم 6 سوم هر خی کار میکنه یک وقت میشه سستار میشه حرکت خود زویست میکنه الله مهربان هدایت کنه همه حقارت کنه سلام از شهر بچه های ناحیه 5 الله نگهبان باشه شما رو برادر عزیز برادرش تاکسی کجا خی تاکسی هم داریم مسکو هم براد یاندکس تاکسی موبایل انگاری چسبیدگی اوضاع من سوزه بفکرم تاکسی دورنی مسکو میزنم براد همین یاندکس تاکسی یا بسم الله شما درون درآمدن سویاز گوش شد شما خیلی بستین من تبرم بیو میشوه شعر نرگب میزنی ها میشه خواهر ندارم برای که اونجا برآمدم سویاز گوش ما اینا پرودکتا گفتم پرودکتا گیری را برادرها از خداوند شرم کنین حقارت نکنین مردک چی گناه کده چیکار کده شما در حقارت میکنین عبدالرحمن جامی شیرالی بقایف بابای لنگری التماس من با جواب ده دختر من ایوبا شیرالی در نمره واتساپش نویس نمره واتساپش در نویستم اون میبینه جواب میتیا تاهیر چی گوزنم برات تاهیر من چی گم برات برای کاری تاکسی باشه هر خلاص کار سوز شده گه 4 سوم 5 سوم ماشین من آرنده هر خیل کار میکنه من با ماشینم میکشم که که تاکسی نمره من چیکار میکنه نمره من ننویسم که همینجا تلفن
اشکال درد میشه آویز خروج دیگه کجا شدی بابا جان و جلال الدین آمین من نمره من فرستست نمره من چیکار میکنم بکنم نمره بابا لنگری ها так چند بود نمره لنگری آج خودش بیا برات دیکتاوات میکنه 920 نه 982 0108 بود مگر خطا نکنم این از نکی ماشین برات اینا بده این از نکی ماشین نمره بابای لنگری 920 بود باز به نظر برآمده میکنم 920 892 0108 نمره لنگری نکی ماشین تنشان تاکسی نمرات نوشت نمرای من چیکار میکنی برای چی آخی نمرام گم همیشه گم من بگم نمرام من در مسکو ده تاکسی میزنم مسکو خودش ده کیاریا برا اکا هولی که بست میگن بیرون ماشین تا بیرون نشان ده خیلی کم خیلی تاکسی فاهم برادر یک من کدام برادر شرام تجکی اکای تاکسی فاهم برادر یک دستگیری کنن همه قوت مسلمان کیا میگی برات من میگم از بیا میگم نمره باباشا گفتم تا PDTV3 زبار محکم شد برات 103,000 و قریب 104,000 جمع شد خوش رو بخونم برات این از گشته میخونم اسمی اکای تاکسی فهمان برادرها را یک دستگیری کن همو باوری مسلمان برادرای نمی نمره که در تگ هست 910 479 0584 نمره همون دخترک شوهرش در سپیس پریام بوده برای بلیتش سوم جمع کردن اگر کدام خیر کردنی باشن یاردم کردنی باشن در همین نمره تینکاف میبروه یگان سوم پرت میشه 103,800 چند سوم نو جمع شدگی بود نمره حالا هم همینجا در زکریپیت ایستاده کدام میخواد که یاردم کنه این همی ایجا زبار کردن وزی 103,000 جمع شد این نمراش در همینجا برای میتونشه بعد میرم چی گفتیم بهترین اکه باور کس بهترین انسانه خیلی علای چیزا همشون نه تشنه تاکسیست تو چند سون پرتافتی تغییره همین تاری هست پرادکتای دادنی رفته چیکا همین دهنده داد همون روش نشانتی بسیار خوب میشه اکا همون خطه شد تلفن زمین کده تمام
الو گپ ندارم نستش بابا شانس دیدین ها بچه خواهر ما خدا نگهش مایلش خب برادرای چیز بسیار زنگ نداریم خواهر این قزنگ گشتن توبه کن اوف خیال کنگ نمره منه برادر جون این نمره من نیست این نمره خواهر کدوم کو بینیمش همین باش کن میگن یا بار پرس کن چانسم جان شده $170,000 شرینا 180 آمین حاضر نگاه کن tak چش منم نه چه کده حضرت سازی خوبه حاضر الله چشین انگره پرتا کنم شد آمازون تبین نمشه برای کودک مردگی السلام علیکم علیکم السلام علیکم السلام برادر برای همه کودک خیلی شونته کمتر چیز کن برای این نمیه برای همه برای Москва да, брат, Кинг. Москва да. نمیه؟ چی؟ ها؟ زنگ نزنین هم یه پده برادرها کار بود شد تمام هم عدد связу چسبیده است بابای لنگری خارخدانی گبارت ها روان الله باشه خب من در پرت محکم کنی خب من خب مایل خب سلامت این زکریفیت کدگه او دالیت همه میگم نمره همه مادر نمرش کجا تا باشه ما اینا دالیت کنیم سلام دالیت ها گاب نیست حاجی افیر دایم هم ایشالا که تمام کردم گاب نیست خدا کند که علاقت میکنم گاب نیست так چی بگم وکیش تمام گاب نیست برادر تمام او بچه که مرده بود از ترویکا غلطیده هوای پرسیدستان چی شد میگن هوا بچه‌ای که مرده بود از ترویکا دینا بود زبار کردیم با فکرم نه زبور نکردم دینا بود پلی روز پرامو افیر مادرش برامده گاب زده بود کی خسروش کرد ها او را رویش کردن او را رویش کردن این ای زکریفیت او دالیت نشده اکا
Айзак Рипид удалить нашидай номерои вапа. Не вай удалить шуд шуд. Тамом. Удалить шуд тамом. Так. Инаҳа ҳама дуо. Ҳама дуо кардеса мега акай лангари ихеша ухеша ҳама дуои. Алло баракат та бародари азиз саломат бошед. Ина уд шуд. مردم من دا چند شدم میگن تاکسی نه چانسم کار میکنی الحمدلله tak پدر و مادرت رحمت کنه لانگری این نداره السلام عليكم buenas tardes para taxi por esta debut tenemos dos estados de clicar en una placa para passageiro capuz hoje para passageiro lá vai oficina casa deles a buzona não tinha cada cada que ligar machine e buzona Salam alaikum. نه در پرامای افیر بدم پرامای افیر در چی بدم اون مسئله را حل کردیم باز ما چی میکنیم بعد زنگ بزنم ممکنه که اگه 15-20 نیم ساعت پس برسیم ده انشالله همینجا ببرم حداقل آخر زنگ میزنم بود میکنم همه سوز وقت اینجا давай همجا شیرالی بوقیف نویساده که بابای لانگری جان التماس جواب تن من دادر مایود تا من چند بار نوشتم السلام علیکم بابای لنگری سلام علیکم السلام میگه دهنش کشکوی دلش میریزن یک دلبایی کلمه که 5000 اروسی برادر افتستن که ما پشکه کورسی کن که کارتاش در سوم گذاشتگه ماشینیکو زنگ میزنن مقصد گگان کد نگویا که پولشان ندوزن تاکسی ماشین تا نمیفروشیم ده نه ماشینم آرنده برات من ماشین ندارم نمراتونو بگن بچه تاکسی کنم حالا تاکسی اوه عظیم جان حقارتش خیلی نمیخونم حقارتش بدردیم نمراتونو بگن لانگری التماس میزنه که توجکه تاقت نمان التماس آواز این لانگری میکروفون شکشتگه تاکسی خواب نکن تاکسی چانسون پارتوفتی خیر ده یا چین زور من پافتیم برا چانسون با باش آوازات نیست آوازای کشتگه به تلفن گابز دیسته یا زبان برای دندانی با بجان بابا چانسون شدیم لانگری دونم مطلب ده جواب ده دلاور حاضر در استرای لانگری در استرای لانگری ابر جواب من یاد نکی کسلی هم ضرور مطمئن باید جراحی کنیم آخه نگاه کنین ده جورا این مامنتی هستن ازبکستان هایو با خبسون طبقه دیگر چی ایسن مکنی اوسن
همین شب بوی خود بررفت دیگه تو را دایره کردن نمیتونی برادر 1800 والله قسم بخورم بچه بخدا چیه توجیکن به نام خدا قسم فهمتون میکنن با درکین چی فکرین به نام میشن احمد افجاد کاری تقصیرانه کار سوس برا حرکت نمیشه رنگ من خشینی اگه جا میشه ما همین جایم اپا اوخی ما همین جایم که اپا شله همش خوبه اپا جان سلامت باشه ایشالا خوب اپا جان نه تمام اپا جان اوکی خزان گم دیستان اکا یک منوت افیر دایم ببرم ایمی افیر علیکم السلام اکا علیکم السلام اکا میشنوم ما همین افیر دایم اکا ایمی افیر ببرم خوب اکا جان من شان الله یک لبه شد منجان السلام علیکم علیکم السلام بابا هیچ کاری سازی تنج الحمدلله شما خوبین تینجین شکرانه کارکات خوبه نسیکات خوبه الحمدلله خدا را شکر میشون شما خوبین تینجین شکر مسئول تنج کارکات خوبه که الحمدلله همجا افیر دایم بله باران کار خوب برادر خواندن خوب دیگه یوم یردینی دیف میردینیم تری میبینیم گذاروندم ساتا لنگری جون هم بچه پیغام نتی همین بغیر دارم خوردم مخریدین محمدویچ گروماد آره اوی خدای توبه کمیلا به اکا علیکم السلام اکا میشاره اما شما نازل خوبین بردار جان خوب اکا جان خوب اکا خوب
کیا یوریست؟ نمیدونم اکا او خاطر خودش گپ بزنی مقصد که اومدی تا یک خدمت که به شورا بوده غذا میکشه 3 ساعتی و تا اوجاش مقصد شبید روز بیدورم مالا سونگا کورا که مقصد یک شب بگذارم خب اکا اصیلی شد همین چی کنیم اکا کمو اکا هیوی اولو اکا همین نمرو ما بتش انشالله گپ میزنیم همین نمرو ما بتش انشالله گپ اکا لنگاری کتی میگه نه اومدن میگه نه اوخه برادر جان ما همین جمع خیزم کالوجسکی اوبلاست برام اکا اولوی دنیا دای بگه که همین خیلی سیتواتسیا یا نوار کنه پارتیا ما بگیریم پارتومش نگاه کن که اکا دا اولوی دنیا های میخیزم ایسا نگاه را با اونجا را میرم اکا همین دوست بادرم روزی دیگر داو جای میکنم کای بود میکنم بگو شامو خیلی من از زنگ بزنم میگم چیکو کان در کار کارشا میبینم خب شوفر اکا بود سلام علیکم. سلام علیکم برادر. حرفو میبینم یه روزش کیای مایلا شوفر تو زیتینجه بچه ها عزیز سلام علیکم بابای نامیانی تاج خوبی یعنی شیر هست سلام علیکم تو شما پارسا که با شیر بچه شما پارسا الحمدلله کاری مادر بترم ما عندنا نوسي اوبريشن يعني دامو تليجرام historia che io che ti avanzavo di strada dal voglio che gioca calcio مثلا چی قطعه چی رفتن قطعه اگر بگه روز دیگه یا 20 بگه یا 21 مقصد ساعت سفر داریم طرف تاجیکستان باشیم برادرای عزیز کدام برادرای که تاجیکستان میرین ماشین قطعی میخواهین برین نمره را بگیرین 8960 109 03 برادرای که کمیتی میخواهین برین این نمره را بگیرین 8900 601 0903 برادرای که تاجیکستان میخواهین برین 8906 900 601 0903 8900 601 0903 برادرای که میخواهن تاجیکستان صغیره همین فقط به پول دهند دوغنه برادرای که میخواهن تاجیکستان برین 900 601 0903 اینا برادر جونم که ایش جمع که مادر داموزه بمون شوکر بچه تو زیتینجی سلامش تو خوب است و جور است برادر ها کمتر خنک است کمتر یعنی که حالتی است که بعضی مادرها را کارچی رو سر کده است بعضیشو شوهرها قبلگی در کوچه ماندگی یعنی قطعی زن و فرزندوش اومدگین التماس حرکت کنه که هر جایی مادری تاجیک میبینی نمونه شده کوچه ها این الحمدلله خوش اومدی مادر عزیز یگون کاملی باشه بخشش آیوس گذر مادر جون روی سفید مادر خوب التماس یگون مادری تاجیک نمونه که در یک کوچه در یک جا بمونه در این مسئله خدا خیر دعوت دستی دنه بره دستی دنه این برادری مادر الحمدلله برادر خیرتیا پس اکران همین از سوم پونچه جمع کردیم در کوچه مونده بود در طرف دمدید اینا جو با جوش کنیم سوم پونچه دادیم اینا میره و انشالله وزرش اینا رو چون میگیره میره و خدا سلامت باشی بخمو آفیسال خدا هدایتت کنه اینا بیگذار ما ماشینی گفتن بیار خدا هدایت کنه التماس برادرها خواهش میکنم نگاه کنه هر جایی که مادری تاجیک خواهری تاجیک میبینه التماس کمک نمید در پیش حجامم این مادرم چدا بود آوردنش الحمدلله اینا کمکمش بچه‌ها پس اکران جمع کردن روی کریم برفت محتاج بچه هم نشید با ای فیرم این الحمدلله رفت ما در حجامم آدم این نمیشیدنی خدا هدایتت کنه
خدا خیرتون تیا. بله کم کم مشق قرار شدیم. مخواه ها؟ فورش کم را خونش در چی؟ همون زنکای دامده دوار جمع ایش کردن حاضر رویش کم پیش همون زنکا پگای پاسپورت سمیره و ازشینش میگیره صورتوش میپرته با بلیط میگیره تمام جمعه بیاموزی لابای просто дару тараска тамом саломат бошед бародаро касе фаҳмид на алҳамдулилла нафаҳмид апаҷон куҷо мерӣ бародари азиз ҳар ҷой боше сарбуланд боше худованд нигаҳтон дора парвардигор дарди сари ҳеҷ ката набинам ҳар чӣ мекунем ба хотири худо мекунем ба хотири алҳамдулилла ба қадри имкон